ما توی کشوری هستیم که پولدارای اون کشور 90% یا از رانت پولدار شدن یا از تورم پولدار شدن. شروع تپسی اینطوری بود که یکی از دوستان خیلی قدیمم امریکا بود اون زمان، 2-3 سال بود داشتیم ما هم حرف می‌زدیم که برگردیم ایران یا برنگردیم. یعنی چرا برگشتیم پس؟ چرا فکر می‌کردیم میشه اون موقع؟ یعنی با توجه به علم الانت اگه برگردی عقب پس برمیگشتی ایران تپسی رو بزنی؟ فکر کنم لب کلامتون بود که اکوزیشن زورکی بود یا واقعا با به میل من و حالا سایر شرکا بود. تو فوتبال آمریکایی قراره بزننت و میان که بزننت. اگه تو ایران بخوای کار کنی فرضت بر این باید باشه که بدن دولت حاکمیت قرار بزنتت. داشتیم میرفتیم روی تابلوی بورس که از دستگاه‌های تصمیم گیر ناظر بر سازمان بورس هست معامله رو متوقف کرد. خیلی دور از ذهن نیست واقعا حرفی که میزنن که میگن تو چند سال آینده کمپانی‌های 1 تا 10 نفره بیلیون دلاری میتونیم ببینیم. 3.5 میلیارد دلار، 50 میلیون دلار از گذاری تپسی با 600 میلیون دلار میارزید. کمتر از 1/10 میارزید. تقریبا این بود که همه بیزنس‌هایی که همین الان هست حالا ای‌آیش. من به AI خیلی علاقه‌مندم. توی حوزه ریال استیت پلیراش انقدر بزرگ و پولدار و خوبم پول در می‌آوردن نیازی به تغییر نمی‌دیدن. ستاپ شدن کمپانی خیلی خوب بوده، فرهنگ خیلی خوبی داشته. چه چیزی منحصر به فردی راجع به تپسی وجود داشت؟ ما کاری که کردیم و توصیه می‌کنم همه اینطوری فکر کنن. یه جمله میاد تو ذهنم، دوست دارم یه جواب خیلی هوشمندانه بیزنسی تکنیکال بهت بدم، ولی واقعا چیزی که ازش یاد گرفتم اینه که صبر بیشتری داشته باشه. دیگه چقدر بیشتر آجی. حامی این قسمت از پادکست طبقه 16 راهکارهای سازمانی شاتل. تصور کنید یک کسب و کار دارید که برای ارتباط با مشتری و تیمتون به اینترنت پایدار نیاز داره. تماسای مهم، داده‌های اساسی، ارتباط بین دفاتر مختلف، همه چی به یه اتصال مطمئن وابسته است. اینجاست که شاتل وارد میشه. با اینترنت اختصاصی، شبکه خصوصی، تلفن سازمانی وایپ و دیتا سنتر تجربه ایجاد میکنه که بدون قطعی و بدون نگرانی کاراتون رو پیش ببرید. حالا فکر کنید تیمتون بدون استرس از افت سرعت یا مشکلات ارتباطی روی کار اصلیش تمرکز کنه. با زیرساختای مدرن و پشتیبانی 24 ساعته، متخصصای شاتل همیشه یه راه حل جلوتونه. از مشاوره رایگان گرفته تا راه‌اندازی و پشتیبانی دائمی، شاتل همیشه همراهتونه. اگه میخواید بدونید چطور میتونید ارتباط کسب و کارتون رو قوی‌تر کنید، همین الان به صفحه اینستاگرام شاتل پیام بدید. خوب، ریپلی مودم خوب. 3, 2, 1. ولی چطوری میلاد؟ قربون سوال، خوشحالم میبینمت. و همچنین دبی چی کار میکنی؟ من باید بپرسم تو دبی چی کار میکنی؟ من یه سری تیمم ریموته، یه سری بچه‌هامون. بعد خیلی وقت بود نه، یعنی 3 سال داریم ما هم کار میکنیم، ندیدمش از اقصا نقاط دنیا. بعد دیگه قرار شد که به بهونه مثلا یه چند تا ایونت و اینا بیایم دبی. بعد گفتم که بچه‌ها رو هم جمع کنم همه رو، اونا که ریموت بودن، ببینمشون دیگه، یکم من نزدیک کار کنیم. الان نگرشون داشتیم، یه 20 روز میمونم دبی، یه ایر بی ام بی هم گرفتیم. الان می‌خوایم یه 20 روز توی اتاق بزنیم سر کله هم دیگه. حالا اصلا جالب اینم گفتی، به خاطر اینکه بسی سخت است ریموت کار کردن و من اصلا نمیتونم ارتباط برقرار کنم. یعنی این باندی که ما تو این مدت با هم دیگه با بچه‌ها کردیم، غذا درست کردیم، نمیدونم سر کله هم دیگه، حالا شروع هم الان نکردیم و فعلا مثلا هفته اول اومدیم و اینا همش به عیاشی گذشته، ولی یکم دلم تنگ شده بود برای اون دوره‌های استارتاپ و اون تکاپوی اولیه. احساس میکنم نداشتمش خیلی وقته و اینکه دوباره بچه‌ها جمع میشن این دوره برمیگرده. چه خوب، تو جزو اولینا هم بودی دیگه. من قبل از اینکه برگردم ایران فکر کنم تو کارت شروع کرده بودی و حسابی با ریحون پیش رفته بودید و اینها، یعنی جزو تو تفسیر رو فکر کنم 2016 شروع کردی، درسته؟ 16 بله. و اسنپ 2014 فکر کنم 2 سال قبل داره. من نمیدونم چرا یه مایندست، یه داستانیه و فکرم میکنم اشتباه، چون سرچ کردم پیدا نکردم که شما عملاً، یعنی داستانی که از زمان قدیم یادم اینه که شما عملاً بچه‌هایی بودین که مثلا همه این اومدن این داستان تاکسی اینترنتی و اینا را بندازن و بعد یه حالت اسپیناف شد، 2 بخش شد، یه سری رفتن تپسی شدن، یه سری اسنپ شدن. این نیست ولی داستانا نه. شور تپسی از کجا بود پس؟ شروع تپسی اینطوری بود که من و یکی از دوستان خیلی قدیمم حمید مهینی که امریکا بود اون زمان، 2-3 سال بود داشتیم ما هم حرف می‌زدیم که برگردیم ایران یا برنگردیم. حمید بک‌گراند، حالا من بک‌گراندم بیزنسی اینا بود، حمید کاملا تکی بود، بچه المپید کامپیوتری و ما سیلیکون ولی بود. یادم یک شنبه ها با هم یه
کالی داشتیم، من و حمید و چند تا دیگه از بچهای سابق دبیرستان اینا که همه خارج بودن که آقا خوبه برگردیم ایران یا نه. از بین اون جمع فکر کنم 10-12 نفر من همین تصمیم گرفتیم برگردیم ایران، که من اول تصمیم گرفتم بعد حمید و برگردیم به کار. من بک‌گراندم تک نبود واقعیت، بک‌گراند من جنرال منیجمنت و بیزنس و استراتژی و اینها بود. برگردیم تو حوزه تک وارد شیم دیگه. تصمیم گرفتیم برگردیم. اون زمان شاید این تیکه به اون اسنپ برمیگرده، من یکی از دوستان نسبتا جدیدم که چند سال قبل آشنا شدم و توی یه کورس کوتاه شاگردم توی شریف، هومن دمیرچی، که بعدش رفته بود اینسیت درس خونده بود و اینها، یه مدت کوتاهی رفت با راکت و شد مدیر عامل در واقع اسنپ اون موقع که اسمش فکر کنم تاکسیاب بود اگه اشتباه نکنم، که منتظر بود ویزاش بیاد، مکنزی آفر گرفته بود و اینا از ایران بره، اینا تو اون ترانزیشن پیریود رفته بود که من باش تماس گرفتم ما داریم این کارو انجام میدیم، میخوای جوین ما بشی یا نه. واسه بیزنس اولون قرار نبود تاکسی باشه، یه چیزی قرار باشه که حالا اونم جالبه اگر خواستی میتونم بگم. چی می‌خواستی بزنی؟ تو ریتیل فشن بود، لاکچری فشن بود. الان سرچ کنی اسم منو و فشن، لاکچری فشن، یه مقاله نیویورک تایمز میاد بالا. جدی؟ پس یعنی آیدیا نبود، رفتین تا یه حدی براش. رفتیم تا یه حدی، ولی خب قرارم نبود بره تو نیویورک تایمز. آره بعد دیگه ما تصمیم گرفتیم برگردیم. منم در واقع از اسنپ فکر میکنم یه مدت قبلش استعفا داده بود، اومدیم این کار فشن رو شروع کردیم. بعد از یک ماه که برگشتم ایران دیدم اصلا چیز مناسبی نیست، پیوت کردیم. اون موقع اسنپ هنوز ضعیف بود، گفتیم که اوکی خب باید بالاخره یه تاکسی آنلاین خوب تو کشور داشته باشیم مثل هم کشورهای دیگه. وارد بحث تاکسی آنلاین شدیم. یه سوال ازت بپرسم، خواستم اول ازت بپرسم خوبی؟ آره. چون معمولا کمپانی‌ها وقتی به اصطلاح مثلا میرن تو بازار بورس یا اگزیت میکنن خارج میشن، معمولا یه نقطه عطفیه توی دنیای استارتاپ ها، معمولا کلی سلبریشن داره، کلی باحاله، مخصوصا با اون شوری که اون روز آدمو شروع کردن و اینا. اینو از این بابت میپرسم چون با بقیه بچه‌ها و بنیانگذارا در ارتباطم. حالا خوب نیست. حالا خوب نیست، حتی با توجه به اینکه تپسی الان به عنوان اولین کمپانی که یعنی اولین استارتاپی که رفت توی فرابورس، خب باید با کلی شادی و اتفاقات خوب همراه باشه. یه چیزی که حالا نمیدونم خودت این حسشو داشتی یا نه، ولی مثلا حداقل توی سیرکل بچهای تک و اینا رفتنش تو بورس جذاب بوده، ولی یه احساسی هم بود که خیلی سلبریتد نبود، خیلی حالا نمیدونم شخص خاصی بوده یا مثلا گل رنگی مثلا رابطه‌ای با دولت داشته یا نسبت به این یه مقداری سلبریتد نبود. یعنی مثلا آدما یه مقداری اون کسایی که من باشون صحبت می‌کردم مثلا اینجوری بودن که حیف شد یا مثلا اینطوری شد یا از این قضیه بود. من نمیدونم این قضیه اکوزیشن رو چطوری می‌بینی؟ حالا اکوزیشن هم حالا کاملا نیست، 70% بود درسته خرید گلرنگ، ولی تو اصلا استقلال استارتاپ رو الان تو ایران چجوری می‌بینی؟ خب الان یه ذره برگردم یادم بمونه که چیا رو باید جواب بدم. یکی راجع به اکوزیشن گفتی و اینی که اصلا فکر کنم لب کلامت این بود که این اکوزیشن زورکی بود یا واقعا باب میل من و حالا سایر شرکا بود یا نه. یکی میتونی دمت گرم اگه سوالای من آخرش آرتیکولیت کنی خوب دوباره یه سامرایز بکنی ممنون میشم. آره و دو اینی که کلا وضعیت استارتاپ ها و اکوسیستم چجوری در ایران میاد، استقلال توشون وجود داره. استقلال یعنی چی؟ اینی که اتفاقی که برای دیجیکالا افتاد یا فعلا آدمان میتونن هر کاری که دوست دارن بکنن، یعنی به این معنایی که انتخاب دست خودشونه. اوکی. خب بس بذار از اولی بگم بعد به دومی برسم. ببین اکوزیشن گلرنگ که کاملا دیسیژن خودمون بود و به طور مشخص دیسیژن من بود و بقیه سهامدارا رو همراه کردم که این اتفاق بیفته که حالا میتونی بعدا بپرسی چرا. و اکچولی انجامش هم بسیار سخت بود.
یعنی برخلاف تصور مثلا من نمیدونم گلرنگ رابطه دولتی حاکمیتی داره یا نداره، که چیزی نیست که من بخوام روزش نظر بدم، ولی در مورد تپسی اینطوری بود که حتی مخالفت بود برای اینکه اکوزیشن انجام بشه، کمان که در واقع در روزهای آخر که ما داشتیم میرفتیم روی تابلوی بورس، تابلوی دوم معاملات عمده انجام میشه، یکی از در واقع دستگاه‌های تصمیم گیر که ناظر بر سازمان بورس هست معامله رو متوقف کرد. به مدت 2 ماه 1 ماه و نیم معامله متوقف بود. یعنی همه میدونستن قرار معامله انجام شه، ولی معامله متوقف بود و در شرف کنسلی رفت. کاملا عکس این چیزی که در واقع شما گفتی. و نه، یک تصمیم بود که خودمون گرفتیم، حالا به دلایل مختلف این تصمیم گرفتیم و انجامش هم اصلا آسون نبود راستش، با وجودی که بورسی بودیم، با وجودی که والویشن معلوم بود، با وجودی که ترانزکشن در واقع شرکت‌های بورسی خب یه نرم خیلی مشخصی داره از لیگال و اینها، همه چی توی یه ساختار معمولی و معلومی انجام میشه، باز هم خیلی سخت بود و کانسرنا هم از جنس هم کانسرنای معمول بود، اینی که نکند اگر مثلا مدیریت گلرنگ بیاید روی استارتاپی مثل تپسی مثلا خلل در عملیات تپسی ایجاد بشه، مثلا حمل و نقل دچار مشکل بشه، نکند فلان فلان فلان، همین جنس دیگه. آره این کانسرن از جانب دستگاه تصمیم گیر بود و خب صحبت بود دیگه، از جنس صحبت رو انجام دادیم و بالاخره انجام شد. یعنی کاملا برعکس این تصوری که الان شما داشتیم. این کافی بود. از پروسه تو بورس رفتن که برام میگی وقتی میگی خیلی سخت بود، یعنی میخوام ببینم شاید این تیکه اکوزیشن بود. آره بورس هم برمیگردم میگم اوکی. باز سوال دوم تو جواب بدم. راجع به استقلال خیلی بحث عمده ایه. یه ذره منصفانه حرف بزنم. من جزوی از این اکوسیستم بودم. شاید بتونم بگم، الان به ذهنم نمیرسه، ولی تنها انتیتی بزرگی هم بودیم که چی میگن کمترین ساپورت هم داشتیم دیگه از این جنس، که مثلا با 5 ورق کاغذ شروع کردیم، فاندریز کردیم و مثلا یه ترو استارتاپ. و فکر میکنم که بقیه استارتاپ هر کدومشون به هر شکلی به متدهای مختلف که رشد کردن، با سختی رشد کردن، زحمت کشیدن و به نظرم این اکوسیستم رو یه تعداد محدودی از آدما ساختن. اسمشون هم میدونیم دیگه، چند نفر بیشتر نیستن. ولی من فکر میکنم جمعی ما کامباین بسیار بد عمل کردیم در اعتماد زایی نسبت به این اکوسیستم. یعنی یه ذره اینطوری بگم بچه پر روی عمل کردیم. احساس کردیم که ما اینجا وایسادیم، یه کشوری که با همه ابعادی که ازش میشناسیم و نحوه فکر کردن اینا، اون کشور و اون تصمیم گیرانن که باید خودشون بیان ما مچ کنن و ما رو بشناسن، در صورتی که معلومه که اینطور نیست. و با یه سری کارهای کوچیک عجیب غریب و یه سری لجبازی‌های بچگانه یه عدم اطمینان ایجاد کردیم که بعداً انقدر پیچیده شد که دیگه هیچ کس نتونست حلش بکنه. و راستش 1-2 نفر اول این اکوسیستم هم مقصر این داستان بودن، با وجودی که میدونم نیت بدی نداشتن، صرفاً عدم شناختشون به محیط و کشور باعث میشد این کار بکنن. و راستش یکیشون همین 1 ماه پیش تو دبی به من گفتش که آره ما اشتباه کردیم و نتونستیم اعتماد زایی بکنیم. اعتماد زایی با حکومت؟ نه، با کشور ایران، یعنی با قوانین ایران، با کشور ایرانی که اقتصاد سنتی داره، حکومت نچندان در واقع آشنا با ادبیات مدرن و دینامیک های مدرنی که برای اکوسیستم استارتاپی حاکم هست داره، قوانینی که از بالا تا پایینش نواقص داره، همه اینها واقعیتی به نام کشور ما که ایران است و این واقعیه، انتزاعی نیست. و تو اگه میخوای کار بکنی واقعیت رو باید بپذیری و با حفظ اصول خودت با این واقعیت یه جوری دیل بکنی. مثلا واقعا مثال هایی تو ذهنم میاد که مثلا بعضی ماها از جمله خود من مثلا یه سرسختی هایی نشون دادیم که یه دفعه موضوع رو انقدر پیچیده کرد، مثلا انقدر موضوع پیچیده نبود.
مثلا واقعا مثلا من هر دو طرف یعنی همه رو میدیدم دیگه، مثلا فلان کسی یه کاری کرده که بعد یه تهمت مثلا خیلی پیچیده‌ای بهش زده شده که اصلا منظور اون نبوده. میدونی به نظر من ما هم بد عمل کردیم. من حالا اینو توی همه جا گفتم دیگه، یعنی مثال تکراریه. فرق فوتبال و فوتبال آمریکایی میدونی دیگه. خیلی مسلماً تو فوتبال یه ذره چیز کنیم به کارت قرمز و زرد و اینا میدن دیگه. تو فوتبال آمریکایی قراره بزننت، میان که بزننت. اگه تو ایران میخوای کار کنی فرضت بر این باید باشه که بدنه دولت حاکمیت قرار بزنتت. ما فکر کردیم داریم مثلا شطرنج بازی میکنیم. نه قبول دارم، حرف تو کامل متوجه میشم. خب ولی حالا به این میخوام برسم، به استقلال. واقعیت اینه که حتی در زمینه استقلالم باز غلط برداشت کردیم. من یکی از موقعی که بحث ورود به بورس بود، یکی از شرکت‌های بزرگ مدیر عاملش با من یه مشورتی کرد، گفت فلان فرد خیلی مهم یا انتیتی خیلی مهم میخواد سهام ما رو به زور بگیره. گفتم من حاضرم شرط ببندم و امضا کنم که داری کاملا غلط فکر میکنی و اگر غلط فکر بکنی غلط اکشن تیک میکنی. انت آدم هستن از این فکری که تو میکنی حتما سوء استفاده خواهند کرد و با یه مثلا فرض کن من مدیر عامل فلان شرکت بزرگ نیمه دولتی هستم، میام الکی یه فیگوری میام که تو اگه به من نفروشی فلان بلا سرت میاد، ولی واقعی نیست اون. ولی چرا اون میتونه تو این کارو بکنه؟ چون تحلیل تو غلطه. حتی در زمینه استقلال هم اگر حالا من در جریان جزئیات مثلا چه معامله دیجیکالا یا بقیه نیستم واقعا، ولی میتونم تا حد خوبی تصور کنم اگر دیجیکالا نمیخواست این کارو بکنه میتونست نکنه. ولی خب سخته آره سخت. تحلیل های ما به عنوان اکوسیستم استارتاپی نسبت به ماهیت و واقعیت کشور یا از این ور افتاد یا از اون ور افتاد. یعنی یا احساس کردیم که ما باید وایسیم همه بیان خودشون ما مچ کنن، یا از اون ور فکر کردیم که اگر ما خودمون رو مچ نکنیم نابود میشیم. و متاسفانه مثل پاندول در واقع اعمال بازیگران بزرگ این اکوسیستم این شکلی بوده. خب نباید یه حد وسطی میداشت به نظرت؟ یعنی اگر به قول خودت استارتاپ این همه داشتن راه میان، به هر حال دانش بنیان شدن ها، نمیدونم قوانینی که داشت، یعنی دلیلی که ما همه برگشتیم ایران به خاطر اینکه احساس کردیم داری شرایطی به وجود میاد که زدن استارتاپ و زدن کمپانی‌های تکنولوژی کاملا قابل شدنه. ولی وقتی برمیگردی و مثلا حالا یه سری مشکلات من خودم شخصا مشکلات اونجوری که حالا کمپانی دیگه تجربه کردن نشدم، ولی با مشکل قانون تجارت خب زیاد داشتیم، مثلا نگاتیو بالانس داشتن و نمیدونم شرکت وقتی سودده نیست ولی ازت مالیات میخوان و داستانهای حالا ریموت ورک و بچه‌هایی که مثلا شرکت میان و کسی که تو آفیس نیستن و بیرون کار میکنن و یه سری داستانایی بود که مثلا خب انتظار داشتیم مثلا اینا درست شده باشه یا حداقل به قول خودت با همون راه بیان اینا رو درستش کنن. یعنی این احساس این که مثلا این اواخر انگار دپارتمان حکمرانی اصلا کلا با استارتاپ، اصلا با این فرهنگ، با این کالچر، با این نحوه کار کردن، با تکنولوژی، با اینکه یهو همه چی از حالت سنتی تبدیل شه به یه حالت مدرنی که حالا مثلا دیتا داره یه جا جمع میشه، اینا مشکل داشت. حالا به قول تو من با حرف تا حدودی موافقم که این چقدر صحت داره، اینا چیزایی که به قول تو شنیدیم، ولی خب اتفاقای زیادی هم افتاده. بنابراین وقتی میگی ما یه لات بازیایی در آوردیم که کاملا میفهمم از کدوم زاویه میای، ولی یه جای دیگه داشت چرخمون رو هی داشتن لاش میله میذاشتن، چی میگم، یعنی میله لا چرخمون میذاشتن، چوب لا چرخمون میذاشتن، یعنی یه همچین حالتی بود. یعنی کسی دیگه راه نمیومد، واسه همین هیچ آخرش تمام این اتفاق افتاد دیگه. یعنی آخرش تقریبا اتفاقاتی که توی اون 4-5 سال گذشته افتاد، یعنی از 2014، چون من دیگه از 2018 اومدم بیرون، برای من یه دوره 5 ساله طلایی بود اون زمان، تقریبا هیچ کدومشون به غیر اسنپ شاید که الان دیگه تک موند که اونم باید بررسی کنیم. خیلی دوست دارم نظرت ببینم مثلا چرا اونا چجوری پرفورم کردن که مثلا تونستن تا الان بمونن. ولی ببین تو وقتی مثلا میری امریکا و جای دیگه، خیلی کشور موازی با تو داره تلاش میکنه. میدونی من احساس نکردم که کارهایی که ما تو ایران داریم میکنیم کشورم اومده پشتت میگه دمتون گرم، مرسی که دارین کشور رو میسازین، آدم دارین استخدام میکنین، دارین کشور رو مثلا
میارید توی ریجن مثلا رقابت میکنین. این احتمال نبود. خب تا کی میخوای درجا بزنی؟ ببین حرفات همش درسته. نکن راجع چوبلا چرخ گذاشتن و سختی و اینها، من میتونم ادعا بکنم که تپسی بدون پشتیبان، از پشتیبان سهامداری گرفته تا پشتیبان دیگه، یعنی باز مثلا فرض کنید سراوای مجموعه‌ای بود که اصلا پشتیبانی میکردن یا اسنپال، تقریبا هیچ بلایی نبود که کشور سرش نیورده باشه تو هر فازی، از بورس گرفته تا نمیدونم بعد اکوزیشن گرفته تا قبلش گرفته تا نمیدونم رگولاتوری تاکسی آنلاین گرفته تا هر چی. یعنی اینی که من با گوشت و پوست و خون تجربه کردم. خداوندم کمک کرد البته از همه مراحلش رد شدیم، ولی پدرمون در اومد که رد شدیم. من خوشحالم از اینکه انرژیمو وقتی که میتونستم بذارم روی اینی که یه محصول بهتر داشته باشم، یه سرویس بهتر بدم و اکسپاند کنم یا پول جذب کنم یا همه کارهایی که باعث توسعه میشه، مجبور شدم صبح تا شب برم وزارت کشور بحث کنم که آقا تاکسی‌های آنلاین خوب است که اصلا وجود داشته باشن. خوشحال بودم از این؟ نه. الان خوشحالم؟ نه لزوما. ولی واقعیت کشور ما اینه. شما میگی قانون تجارت من اذیت میکرد، با قانون تجارت برای من مثلا انتظار داشتم که چیزش بکنه. کشوری که قانون تجارتش برای بزرگترین صنایعش، پتروکمیکال، پتروشیمی، ماینینگ، نمیدونم فلان، اینها این کارو نمیکنه، اصلا مگه ما رلوونسی داریم که این کارو بکنه؟ یک واقعیتی به نام ایران که کشور جهان سومی است وجود دارد. یک واقعیتی به عنوان ساختار تصمیم گیری و مدیریت کشور که بسیار ناکارآمده وجود داره. اگه کسی داره تو این بستر کار میکنه باید اینو قبول کنه و کار کنه. اگه نه زندگیش خیلی سخت خواهد بود، چون هر روز میاد خودش مقایسه میکنه به همین که میگی من اگر امریکا بودم از مثلا معلومه که ساپورت میکردن. همین الان اینجا امارات فرض کنید هر در شرکتی که به خصوص اونایی که لوکال کانتنت دارن عملیات انجام میدن، خب ساپورتشون میکنن. ولی خب این راجع به ایران شکلی نیست. تو حتی اصلا خود دولتی‌ها یه کار خیلی خوبی انجام میده در دوره خودش، فرض کن رئیس فلان سازمان لحظه که عزل میشه بعدش میکنش زندان. مگه فکر کنی سر خود دولتی‌ها همچین بلایی نمیاد؟ واقعیت کشور ماست. چرا فکر میکنیم غیر از اینه؟ خب فکر میکردیم که، یعنی چرا برگشتیم پس؟ چرا فکر میکردیم میشه اون موقع؟ یعنی حالا سوال من اینه که اگه یعنی با توجه به علم الانت اگه برگردی عقب، پس برنمیگشتی ایران تپسی رو بزنی؟ فکر کنم لازم نیست اصلا به برگشتن نگاه، به زمان برگشتن عقب فکر کنیم. اینه که همین الان اگر فرصت دیگه ای داشته باشم که بشه یه کار معنادار و بزرگ با مقتضیاتی که امروز تعریف میکنم از کار بزرگ داشته باشم، حتما میرم انجام میدم تو ایران، با علم به این که حتما پول زیادی توش نیست نسبت به همون افورتی که آدم خارج از ایران میتونه بذاره. سختیاش از همین جنسای اعصاب خردکنی که میگیم، ریسک سیستماتیک وجود داره، یعنی علاوه بر ریسک بیزنس که وجود داره و ریسک استارتاپ و ریسک پروداکت و فلان، ریسک سیستماتیک کشور وجود داره. ولی امروز این کار انجام میدم. چرا؟ خاطر جهانبینی ذهنی خودم. اتفاقا من مثلا یکی از این شرکت‌ها بود، غالب استارتاپ‌ها اینطوری نبودن. دو تا دوستان اینوستمنت بانکر بودن خارج از ایران، گفتن مثلا فکر می‌کردن که ما بیایم ایران 3 سال مثلا یه چیزی رو توسعه بدیم و مثلا دیگه یه اگزیتی بکنیم خارج بشیم بریم. خب معلومه که ایران این شکلی کار نمی‌کنه. خب وقتی تو با این نگرش بیاد بعد ناامید میشی دیگه، بعد سرخورده میشی دیگه، بعد سرافکنده میشی، بعد یا عصبانی میشی یا افسرده میشی برمیگردی. حالا من خودم شخصا تو این پادکست خیلی علاقه ندارم مثلا داستان‌های این تیپی رو خیلی بررسی کنیم. چیزی که من خیلی دوست دارم با آدم‌ها صحبت بکنم از همین تجربیایی که به دست آوردیم و حالا تجربه‌ای که پیدا کردیم و کمپانی‌های جدیدی که داریم میزنیم. مثلا توی کیس تپسی من خیلی دوست دارم ازت یاد بگیرم توی نحوه ران کردن یه کمپانی، نحوه اینکه چطوری یه کمپانی کوچیک و چابک رو تا این مرحله آوردی و اجیلیتی و چابکیشو نگه داشتی ولی تونستی آخر برسونیش به این مرحله. خب واقعا خیلی سلبریتد، یعنی دمت گرم واقعا. واقعا یعنی این غمه که الان توی صدا است غم اتفاقا نیست، غم این که میتونست چی بشه نشده. میدونی یعنی مثلا اینی که تپسی میتونست الان کریم باشه توی دبی، میدونی دیجی کالا مثلا میتونست کمپانی گنده تر فرای مرزهای ایران بشه، یعنی آخر به صادر کردن سافر و نرم افزار ما برسیم، آخر به صادر کردن شرکت برسیم. یعنی این تونه غمناکه برای اتفاقاتی که برای استارتاپ افتاد نیست، بیشتر برای اینکه چه پتانسیلی آزاد نشد حتی. یعنی
حتی بعضی موقع یه کاری میکنی میری تو میبینی نمیشه، اون یه چیز دیگه است. ولی اینی که تا یه حدی رفته شده، تقریبا همه مراحلش هم اتفاق افتاد. تمام اون اتفاقایی که باید میافتاد تا یه حد خیلی خوبی افتاد، ولی پتانسیل آزاد نشده که آدمو اذیت میکنه. یعنی اینکه ازت پرسیدم خوبی، بیشتر از این جهت پرسیدم که چون برای منی که آخر، حالا مثلا من خودم 4 سال، من 3 سال و نیم من تو ایران بودم وقتی داشتم ریمونو لانچ میکردم و من اون موقعی که از ایران اومدم بیرون کمپانی خیلی هلسی بود. ما اون موقع تو بازه زمانی 100 نفر بودیم. من سراوا پیشنهاد خرید سهاممو داد، کامل خیلی سکندری فروختن تو اون موقع هنوز خیلی چیز باب نبود که بیان سهامتو بتونید ازت بخرن و چون رشد خیلی خوب بود من اینطوری بودم که اگر میخوان سهام منو بخرن حتما یه سری برنامه‌های آی پی او اینا خیلی برال داشتن کار میکردن دیگه. بعد و ما یه رودمپ خیلی گنده‌ای هم داشتیم، مثلا دیجی کالا بیاد ریحونو بگیره، الوپیک بیاد بشه لاجستیک و بعد بتونیم این رابطه رو برقرار کنیم. الان همش یه جور دیگه رقم خورد، میدونی. بنابراین از این باب میپرسم که حالت چطوره، چون من خودم خیلی دوره خیلی زیادی حالم خوب نبود، میدونی. یعنی محسن مهری حالش خوب نبود، چند نفر دیگه هم که الان تو همین سفر دیدم حالشون خوب نیست. حسام فکر کنم یکم بهتر، بیشتر از هم حالش بهتره یکم فکر کنم فقط. ولی تو هم حالا میگم تو هم حالا بسته به این داری که الان دبی اومدی بمونی یا نه سفر داری میکنی؟ نه دبی من از 2 سال و خورده‌ای قبل به دلیل حالا شخصی در رفت آمد بودم، یعنی یه بیس دوم اینجا داشتم، میرفتم میومدم موقعی که تپسی مدیر عامل بودم و هنوز چیز بودم دیگه. از وقتی که از تپسی کامل اگزیت کردم خب و خب کاری هم که تو ایران مد نظرم هست الان موقعیتش مناسب نمیبینم دیگه، بیشتر وقتم اینجا میگذرونم. ولی مثلا 3 هفته اینجام، یه هفته ایران. کار جدیدی شروع کردی؟ یه کاری شروع کردیم. میتونی راجعش حرف بزنی؟ شور. چیکار می‌کنی؟ میخوای بحث ایران رو تموم کنیم بعد بگیم میخوای قاطیش کنیم؟ من کلا عادت بدمه از راستشو بخوای. آره بذار این بحث رو به یه جمع‌بندی برسونه بعد برگردیم. ببین برای اینکه آدم حالش بد باشه همه ای دلایل وجود داره. لحظه‌ای که ایرانیه و به خصوص داره با ایران کار میکنه. همون کریمی که گفتیم، مدیر عامل الان کریم از همکار قدیم من توی بوزن کمپانی. با هم همکار بودیم. پروژه نفتی با هم کار میکردیم مدت 1 سال. همین 2 ماه پیش دیدمش. خب 3.5 میلیارد دلار اکوایر شد توسط اوبر دیگه 2 سال خورده پیش. عدداشون رو میپرسیدم، گفت ما 350,000 تا راید داریم در عربستان، پاکستان، مصر، امارات کامبایند. موقعی که من تپسی اومدم بیرون همین حدودا بود، کمتر از 400,000 تا بودیم که الان خوشبختانه چون اینوستمنت انجام شد این عدد حدود 1 میلیون رسیده در بعد از رفتن. قیمت طبعا متفاوته ولی این کشور رو بذاریم کنار، یه سرانگشتی با هم حساب کردیم. مثلا قیمت ایران پر راید نسبت به کریم 1 به مثلا 5 و 6 تفاوت داره، 6 و 7 تفاوت داره. 3.5 میلیارد دلار، 50 میلیون دلار ازش گذاری تپسی. تقسیم 6 و 7 هم بکنی 3.5 میلیارد و چقدر میشه؟ میشه 600 میلیون دلار. پس لایک فور لایکش تپسی بر 600 میلیون دلار میارزید. 1/10 کمتر از 1/10 میارزید. طلبات آی پی او شد همین 1 ماه پیش 10 میلیارد دلار. 2 میلیارد دلار ریس کرد. سی اوش اومد آفیس ریمون تو ایران. نمیدونم. خب الان مثلا مقایسه کن با عددهایی که مثلا اسنپ فود و نمیدونم بایک و اینا رو همه رو کامباین کنی با هم دیگه، اصلا در بهترین حالا 500 میلیون دلار بیشتر نمیارزه، کمتر تا 200 میلیون بخواد بره بورس شه. خب این از کجا میاد؟ یه جا بیشتر نمیاد، از ساختار کشور میاد، ساختار اقتصادی. و همه اینا رو بخوای بحثای پیچیده اقتصادی بذاری کنار، به یک چیز برمیگرده، امید به آینده. وقتی امید به آینده در یک کشوری کم باشه، مدل اقتصادی هم یه جور دیگه عمل میکنه، سرمایه‌گذاری یه جور دیگه عمل میکنن، پولشون یه جور دیگه میبرن، ارزش گذاری یه جور دیگه میشه، توسعه نگاه به توسعه یه شکل دیگه میشه. اینا فنیش از نظر مالی میشه فیوچر ولیویی که ما در نظر میگیریم برای یه شرکت. خب همین عددا از کجا میاد؟ همش از حس انسانی میاد. خب تبدیلش میکنم به ریاضی و عدد و مالی.
این واقعیت کشور. و حالا 2 تا نگاه میتونه این وسط وجود داشته باشه. اینی که من به عنوان یه بازیگر توی حوزه خودم، حالا هر کی میخوام باشه، هر حوزه‌ای که میخوام باشم، تک میخوام باشه، پزشکی میخوام باشه، نمیدونم صنعت میخوام باشه، اینطوری نگاه کنم که آقا من میخوام انرژی رو برای جایی که اسمش کشورمه بذارم یا نمیخوام بذارم. اگر میخوام بذارم واقعیتش اینه. خب اگر نمیخوام بذارم دیگه انتظار الکی نداشته باشم. کشور ما کشور عقب افتاده جهان سومی است که تنها حالتی که رشد میکنه اینه که آدم‌هایی که میشن المان‌های تشکیل دهندش هر کدومشون یه میزانی از خودشی بخواد از خودشون نشون بدن و سعی کنن یه جای کشور رو بهبود بدن. غیر از اینم درست نمیشه. خب وارد بحث سیاسی هم نمیخوام بشم، ولی حتی اگه وارد بحث سیاسی هم بشیم اون هم همینه. خب پس باز برمیگردم به این نکته، چون این بحث داخلی خودمون این پادکست رو بیشتر بچه اکوسیستم استارتاپی گوش میدن. من برم وایسم الان جلوی تصمیم گیران 10 تا دادم میزنم میگم که شما نمیدونم فلان چرا اینطوری هستید، ولی واقعیت اینه که تصور ما از واقعیت کشور غلط بود. هم سرخورده شدیم، هم غلط عمل کردیم، هم اعتماد زایی نتونستیم بکنیم. اعتماد زایی یعنی خودمون رو درست نشون بدیم. آقا ما بهترین انتیتی در کشور بودیم که بذار اینطوری بگم. آخه اگه اون تراجکتوری همون اول که شروع کردیم اگه همچنان همون بود نمیتونست باشه آخه. چون یه جو ترمزمون رو کشیدن. بذار اینطوری بگم. ما توی کشوری هستیم که پولدارای اون کشور 90%شون، و اینو من دیدم و باشون شریک بودم، یا از رانت پولدار شدن یا از تورم پولدار شدن که تورم تازه قشنگ‌ترینش، یا رفتن حقوق بازی کردن که حالا یه ورژن از رانت باشه در مقیاس وسیع. خب بعد تو خودت بذار جای اون تصمیم گیرانی که اون وسط نشستن. در 99% موارد اونو دیده. بعد یه نفر میاد یه شاخ شمشادی مثل ما میاد میشینه میگه که با ما فلان میکنه و ال میکنه و بل میکنه و اینا، بعد تو جلسه هم با شلوارک میری میشینی تازه این حرفا رو میزنی. بعد خب طرف چیکار میکنه؟ میاد اکستراپولیت میکنه میگه که اونایی که تازه میومدن جلو من مثلا سجاده جای مهر تو چیز پیشونیشون بود انقدر دزدی کردن، این که دیگه پدر ما رو در میاره. ترمز ما رو کشیدن راستش و به صورت آنکانشس تقصیرش هم با ماهایی بود که اتفاقا بنیان گذاشتیم. یعنی همونایی که باعث توسعه شدن و این اکوسیستم مدیونشه، متوقف شدنش هم دقیقاً مدیون همون افراده. حالا دوباره برگردم، پس همه دلیل کافی برای اینکه آدم خوشحال نباشه و غمگین باشه وجود داره. راجع به تپسی و کریم بر همین مثال مثلا تا آخر اون بشینم نگاه کنم آقا من که $1 میلیارد میارزید مثلا من کجا بودم، مثلا $5 میلیون میارزید و کجا بودم. آیا ریگرت میکنم؟ نمیکنم. چون بعد از یه مدتی، بعد از 2 سال فهمیدم ایران این شکلیه و بعدش دیگه تصمیم خودم بوده که ادامه بدم. بعد از 2 سال که شروع کرده بودی؟ بله. قبلش رو بگیم مثلا یه ذره حالا نمیدونستم ایران چه خبر، خیلی سال بود دور بودم، 12 سال بود دور بودم، مثلا بالاخره یه ویشفول تینکینگ هایی داشتم. بعد دیگه فهمیدم چه خبره دیگه. منم همین شد برگشت خودشو بخوای. یعنی مثلا من 3.5 سال بعدش که برگشتم، چون مال من شرایط گفتم عجیب غریبی اتفاق نیفتاد، خیلی خوب بود. من اتفاقا دیگه فکر کردم بارو بستم و تیمم دیگه تقدیم کردم و مدیر عاملم جدید آوردیم و من رو کاغذ نشستم برای خودم حساب کتاب کردم. یادم اتفاقی که برام افتاد، من اتفاق خیلی هم سختم بود که تصمیم بگیرم برم یا نه. از یه طرف احساس می‌کردم می‌خوای کجا بری، تو الان ساختی، خانواده‌ت اینجان، تیمت اینجان، داری زندگیتو می‌کنی، داری کارتو می‌کنی، همه چی خیلی روشنه تو اون بازه زمانی، حداقل تا سال 2018 که هنوز اتفاق حال فوق عجیب غریبی نیفتاده بود. و اومدم رو کاغذ یادم نشستم حالت اینکه بیام بشینم قشنگ مقایسه کنم ببینم برم چی میشه، بمونم چی میشه. من تنها بعد از اینکه کلی 3 تا تخت وایتبورد پر کرده بودم با 1000 دلیل که چرا بمونی چرا بری، ولی تنها نکته که آخر سر تصمیم گرفتم اینه که اگه بمونم احتمال پشیمونی هست، ولی اگه برم حتی شرایطم هم بد باشه و دوباره برم کلی از صفر بخوام شروع کنم، باز احتمال پشیمونیم کمتره. و من فقط این جمله رو یادمه که چرا تصمیم گرفتم که برگردم. یعنی تقریبا یه جوری تو هم داری میگی به این نتیجه رسیدی، ولی دیگه حداقل از اون موقع به بعدش با این علم دیگه موندی. آره دیگه، مثلا بعد از 2 سال 3 سال، فقط حدود 2 سال دیگه
نگاه هم واقع بینانه شد نسبت به کشور، چون به خصوص اولش هم سختی‌های عجیب غریبی ما به خاطر حالا بحث‌های رگولاتوری تاکسی آنلاین دیدیم، بحث‌های نمیدونم امنیتی دیدیم و اینها، یعنی دیگه هر چی بود دیگه اومد تو، یعنی چیزش اومد، تیزر قویش اومد تو 2 سال اول دیگه. بعد از اون دیگه من هیچ کس رو نمیتونم بلیم کنم، تصمیم خودم بوده ادامه بدم و معلومم بود چی میشه. حالا یه ورژن یه ذره بالاتر یه ذره پایین‌ترش دیگه معلوم بود به کجا میریم. خب حتما تو این سال‌ها اتفاقات بدتری هم افتاد، مثلا خب حالا کووید که گلوبال بود، ولی بس یه دفعه سقوط قیمت ریال که خب بازم هر چند سال یه بار اتفاق میفته، یا شدیدتر شدن تحریما، اینا هم اوضاع رو بدتر کرد. ولی خب واقعیت اینه که در یه نگاه هممون تاسف می‌خوریم با پتانسیلی که در ایران وجود داره و واقعیه. من مقایسه میکنم نه فقط با اینجا، مقایسه میکنم با کشورهای دیگه، مقایسه میکنم از لحاظ آدم، نیروی انسانی، اون روحی که در جامعه جاری هست علاوه بر ایندیویدوالا. ما قطعا پتانسیل کشورمون به مراتب بیشتر از این چیزی که هست. اونجا آدم تاسف میخوره، ولی این تاسف اگه باعث غم و یأس بشه، از نظر من هیچ فایده‌ای نداره و از نظر من اونجا اون شخص باید خودش رو نجات بده، بره در یه جایگاه دیگه قرار بگیره، دچار غم و یأس نشه. ولی تاسف حتما هست، هممون به عنوان ایرانی تاسف میخوریم. هر متریکی رو نگاه کنی، نه فقط تک، هر متریکی رو نگاه کنی ایران فاصله چه میدونم 10x و 20x داره از جایی که باید باشه، هر جایی که نگاه میکنی. ولی خب هست دیگه واقعیت. نگاه به اکوزیشن گلرنگ چی بود وقتی اتفاقش میافتاد؟ یعنی خوشحال بودی که یه اتفاق خوب داره رقم میخوره و بعد آیا رسیدی به اون نتیجه‌ای که ازش میخواستی؟ ببین گلرنگ این شکلی بود که ما خب همیشه در تپسی به دلایل حالا یکی دو تا تصمیم غلط سهامداری که در ابتدا گرفتیم مشکل تامین مالی داشتیم. یا دو تا 4 تا بکنم دیگه. مثلا اسنپ 170-80 میلیون دلار فاند ریس کرده، ما کل هیستوری تپسی 11 میلیون دلار پول وارد شده بود و جایی که دیگه وارد و از یه جایی به بعدم دیگه اصلا پول وارد این اکوسیستم نشد، نه وارد تپسی شد نه وارد هیچ جای دیگه شد. این همون اتفاق یادتید که تا قبل از سال 98 97 تا قبل از 97 در واقع افتاد که خب هدف همه شرکت‌ها برای سمت بورس رفتن همین بود، که ترانسپرنسی اتفاق بیفته، والویشن اتفاق بیفته و یه فلوی از پول احتمال اتفاق بیفته و تولزای جدید تامین مالی مثل وام و نمیدونم باند و اینا اکسس بهش پیدا بشه. که وقتی ما به اونجا رفتیم خب گزینه‌مون باز شد بعد از حالا یه مدتی، چون اولیش هم خب خیلی سخت بود. باز مثلا ترید سهام تپسی رو محدود کردن به یه سری چیزای من درآوردی شبیه اینی که مثلا فقط سهامداران حرفه‌ای میتونن بخرن. خب مثلا بیچاره کرد شرکت در 3 ماه اول. خب بازم رفتیم حرف زدیم، باز اونجا میتونستیم قهر کنیم و داد بزنیم، رفتیم حرف زدیم، قانع کردیم و یه جایی رئیس سازمان بورس وقت به ریسک شخصی خودش این مصوبه رو لغو کرد و گفت آقا نمیشه که اینطوری که بزن همه بیان در واقع ترید بکنن. سرمایه‌گذار حرفه‌ای اون اکریدیت اینوستر میشه. آره یه در چیز من درآوردی بود که اینقدر من ترید کرده باشه، اینقدر نمیدونم چیز داشته باشه، مثلا کل بازار سهام، یعنی اینکه پابلیکو بیاری وسط، یعنی عمقش زیاد بشه، پابلیک وسط باشه، اینا هم ترید کنن. مثلا سهامدار حرفه‌ای جایی که پابلیک نباشه نمیرن اصلا اینوست کنن. مثلا چون حرفه‌ای نمیرن اینوست کنن. خب وقتی دیگه تریدیبل شد تپسی، یعنی اومد عملا بخش از اقتصاد عادی کشور شد و معمول کشور شد، خب ما گزینه‌هامون رو شروع کردیم چیز کردن که وارد توسعه، وارد بخش جدید بشیم. وارد فینتک شدیم، وارد حتی اکسچنج شدیم، وارد بخش دیگه‌ای از لوجستیک شدیم و براش تامین مالی نیاز داشتیم که حالا اون موقع تو ذهنمون بود که مثلا یه سهامدار جدیدی رو بیاریم که مثلا بوده 5000 میلیارد مثلا در اون زمان، حالا با دلار 40 تومن 30 خورده بود، بیاد اینوست بکنه و اینها. یه سهامدار یه ذره چیزی هم داشتیم، بدخیمی هم داشتیم، خیلی نه خودش پول می‌برد نمیذاش کسی پول بیاره دیگه، با اونم اگری کردیم تو بری بیرون یکی دیگه بیاد سهم تو رو بگیره بعد پولم برداره بیاره. مذاکره کردیم با انتیتی های مختلف. راستش تو اون دوره وقتی به انتیتی ها حرف میزدم میفهمیدم که واقعیت کشور، یعنی واقعا سنتی های ما، سرمایه‌گذاران سنتی ما واقعا کشور خوب میشناسن. میدیدم که اصلاً به فکر اینی که توسعه اینا فلان بدن اینا نیستن. حالا یه سریشون میگم پولشون رو فهم میرن جایی میذارن که رانته، بقیه‌شون میگن آقا باید فعلا صبر کنیم ببینیم چه اتفاقی میفته و خب اینا پولو بو میکنن.
من ازشون یاد میگرفتم که این داره اینطوری نگاه میکنه. درست تحلیل ممکنه در حرفاش نباشه ولی حس شیشم داره، حس اینتویشن داره. مثلا حرف زدیم اینا 2-3 تا انتیتی بودن اومدن جلو، در واقع کامیتمنت مالی هم داشتن. یکیشون هم گل رنگ بود. بقیه‌شون در قالب ورود به جای اون سهامدار قبلی ما و افزایش سرمایه جدید می اومد، افزایش سرمایه جدید می اومدن که مثلا میشه 20%، 30%، 40% سهم. گل رنگ از اول شرطش این بود که ما می‌خوایم کلا تیک اوور کنیم. در مقایسه با اینا که بحث طولانی میشه، من به این جنبندی رسیدم که گل رنگ گزینه بهتری است و با وجود اینکه تمام در واقع چیزم حس و روحیم توسعه حداکثری بود، ولی احساس می‌کردم که اون 2-3 تا گزینه دیگه مشکلاتی همراه خودش میاره که ممکنه دوباره تفسیر رو در چالش‌های جدیدی بندازه. با حالا ماهیت خودشون، ماهیت محیط نسبت به اونا و غیره. اون موقع از استراتژی گلرنگ خبر داشتی که قراره بره این بعداً مثلا آره واضح بود. داره در اون زمان گلرنگ خب سوپر اپ تور می‌خواستن. آره به گلرنگ خب یادم خودشون میگفتن که ما 1000 میلیارد بودن رو کالا خرج کردیم، به نتیجه نرسیدیم، ولی خب برای ما ارزان‌تر بیام شما رو بخریم. سال اولش وارد مذاکره شدن، گفتم ما سهامتون رو نخریم تو بمون، بعد مال بقیه رو می‌خریم، یه اگریمنت جدید مثلا چیز می‌کنیم، یه سهم اضافی به تو میدیم و بمونیم. من یه ذره مذاکره کردم باشون، دیدم خب من جور در نمیام واقعا. یعنی از دو جهت، یکی اینکه خب تو وقتی یه شرکتی هستی که x درصد سهام داری که حداقلیه و یه سهامدار عمده‌ای که مثلا 60%، 70%، 50% اون شرکت داره، خب تو تمام زندگی دست زیر ساطور اون سهام داره. گلرنگ هم خیلی عالی ولی تو در واقع دست خودت زیر ساطور پدرت هم قرار نمیدی. اونجا بود که من مذاکره در واقع به سمتی بردم که اونها در اون موقعیت بگن نه، ولی فکر می‌کردم که دوباره برگردم. دفعه بعد که برگشتم روز اول گفتم که من هم مثل بقیه وارد مذاکره میشیم، همه سهاممون رو میفروشیم، بعدش بشینیم با هم مذاکره کنیم ببینیم با هم میتونیم کار بکنیم یا نه. که دیگه این تبدیل به این معامله شد بعدش اونها. و خب پس تا اون موقع اصلا بحث مدیریتش و اینا اصلا خیلی مطرح نبود. یعنی تو راوند اول که اصلا شرطشون بود که اصلا تو تعهد بده که میمونیم، ما یه ایساپ جدیدم به تو میدیم، سهمت هم نگه دار که بعداً توسعه پیدا میکنه، سهم ارزشش زیاد میشه. ولی نگاه من این نبود، نگاه من این شکل بود که نه چه فرقی میکنه. در واقع دفعه دوم که انجام شد بحث این بود که اوکی اکوزیشن رو که خودش کار پیچیده‌ای هست و به انتها برسونیم، بعد راجع به مدیریت صحبت بکنیم. تیپیکالش هم همینه، یعنی تو همه مرجر اکوزیشن ها در دنیا اول دیل رو انجام میدن، بعد در یه فاصله زمانی 3 ماهه میان راجع به مدیریت بعدی در بالا پلنینگ میکنن. که بعدش خب نشستیم بحث کردیم، به تفاهم نرسیدیم، یه ترانزیشن پلان در آوردیم که من خارج شدم از در واقع تفسیر. چرا به تفاهم نرسیدین؟ توی لول اپریشن و استراتژی یا نه یه بحث دیگه کلی تر بود اصلا؟ ببین گلرنگ شرکت موفقیه. من تجربه که در خارج از ایران داشتم، من حالا سالهای مدت آخری که کار میکردم توی BCG، یه بخشی داشتیم به نام BCG دیجیتال ونچرز که به شرکت بزرگ کمک میکردیم که در این محیطی که استارتاپ ها حمله میکنن به پروفیت پولشون بتونن مقاومت کنن، مثل بانک آف امریکا، بانک فلان، RBC، مثل والمارت، بزرگ ها. و چیزی که اونجا میدیدیم یه چیز بیشتر نبود، این بود که شرکت های بزرگ موفقن و بنا به استقرا به این نتیجه رسیدن که همین روش ادامه بدن در عین به علاوه یک موفق خواهند بود و همین باعث میشد که موفق نباشن توی حوزه استارتاپی حداقل. گلرنگ شرکت موفقی بود و من دلیلی نمیدیدم که همون روشم تو تپسی ادامه بدن موفق نباشن، چون راستش تپسی استراکچر خوبی داشت و کافی پول توش بیاد. کما که الانم در تپسی همون استراکچر قبلی در واقع رسوندتش به 3 برابر تعداد رایت، چه از لحاظ فنی چه از لحاظ ساختار حاکمیت شرکتی. ولی خب ورژن گلرنگ باید مدیریت میشد، یعنی من بودم که باید میرفتم خودم الاین میکردم با مدل ساکسس گلرنگ که به درستی هم دلیلی بر تغییرش نمیدم. میگم آقا مثلا بچه تو چی میگی، مثلا ما اومدیم یه چیز ساختیم، یه قولی ساختیم به روش خودمون، همون روش رو میبریم 10 تا جای دیگه هم پیاده میکنیم. و خب اونجا من دیدم که خب منم که باید برم، نه اینکه بخوام تغییر بدم در واقع چیزا. و این روزش واضح بود از روز اول. رفتن تو باعث شد کسی دیگه، یعنی مثلا سیلی از بچه‌ها برن یا که مدیریت بخواد عوض شه، کالچر بخواد عوض شه؟ نه خوشبختانه. یعنی
به نظرم هم گلرنگ خوب عمل کرد، از اینجاست که خب بلافاصله یه افزایش معنادار حقوق داد بر بچهای ما که خب یه انگیزه خیلی خوبی شد. بالاخره چندین سال بود که ما اصلا شغل با چیز بیشتر با زبون بچه‌ها رو نگه داشتیم تا چیز. دو اینی که بچه‌های من واقعا تفسیر رو دوست داشتن و دارن. نه خوشبختانه محدود بود، خیلی محدود بود در واقع این اتفاق و از همین جهت هم بعدش تا الان تا جایی که میبینم توسعه خوبی اتفاق افتاده. پس صرفاً دلیل رفتنت حالا همین که احتمالاً شاید دیگه ایرانه برای جذاب نبود، حالا ایون حتی با وجود گلرنگ، همین که دیگه احساس کردی دیگه حداقل اون گلرنگ با اون سایزش احتمالاً روش‌های دیگه‌ای چه توی HR و منابع انسانی، چه توی نوع مدیریتی، چه نحوه حکمرانی، خیلی احتمالاً دیگه بک اند فورت خواهد داشت که بخوای با اینا بری و بیای که حالا مثلا بخواین هم نظر بشین. آره در واقع حالا راجع به ایران نه، یعنی من هم ایران رو دوست داشتم، هم الان هم دوست دارم، یعنی هم الان اتفاقا کاری که دارم انجام میدم هر 3 جلسه در میون بچه‌ها میگم که آقا این کار اگه انجام بدیم به نتیجه برسونیم، به پول سازی برسونیم، عین همین میتونیم برداریم ببریم ایران این کارو انجام بدیم. اینا بعد همشون هم دیگه نگاه میکنن یا ول نمیکنه. اولی نبود ولی دومی آره دیگه به این جمع رسیدم که من روش خودمو دارم، احتمالاً به این سادگی روش من تغییر نمیکنه. غیر منطقی هم است که انتظار داشته باشم روش یه مجموعه بزرگ و معظم و موفق مثل گلرنگ تغییر کنه. اگزمپل داریم و میگه اینا آیا تو صرفا تو لایه محصولم بود یا نه فقط تو لایه حکمرانی بود؟ یعنی مثلا میتونی به مثال بزنی چه چیزایی فکر می‌کردی که مثلا اونا میخوان چپ برن تو می‌خواستی راست بری؟ بیشتر بحث گاورننس هرچند فقط به اونم محدود نمیشه. مثلا میگم الان یه چیزی یادم میفته، مثلا یک پروداکت لانچ کردیم به نام تپسیفای که این عمده کارش این بود که طلا بفروشه و یعنی یونیت های طلا یا اکچوال طلا بفروشه و یه سری در واقع اسست کلاس های مورد طرفدار. این یه همچین پروداکتی خب الان که خیلی میتونست موفق باشه، یعنی دیگه تو 6 ماه قبل میزان طلایی که در کشور فروخته شد و مردم خریدن قشنگ یعنی باعث یه تیک آف سنگین میشد با این همه یوزر بیس که تپسی داشت. گلرنگ شات داونش کرد در 1 ماه اول یا 2 ماه اول و به درستی این کار کرد. منم گلرنگ نشسته بودم این کارو میکردم، چون میومدم نگاه میکردم میگفتم که ببین ریسکی که این پروداکت برای من گلرنگ ایجاد میکنه از لحاظ حالا قوانین و قوانین پولشویی و فلان این حرفا، چون همه اینا بالاخره یه چیز جدید، همه این قوانین داره زیر پا میذاره دیگه، انقدر بزرگه که کلش نمیارزه برام که همچین ریسکی رو تیک بکنم. خب منم اونور نشسته بودم این فکر رو میکردم، ولی این ور نشسته باشم میگم حتما باید بریم این راه بندازیم و بزرگش کنیم و جنست هم فرق میکنه. تو به عنوان یه آنترپرنوری که دوست داری کارهای جدید انجام بدی و حالا شاید مثلا گلرنگ که بخواد سیف بازی کنه، طبیعت در واقع هر چی تو بزرگتر باشی همین شکلیه دیگه. ما بالاخره یه لاقوایی میتونیم ریسک کنیم بریم بالا بریم پایین، اون کسی که بالاخره چیزی میتونه باید یه جوری دیگه فکر کنه. آره این از مثال ها بود و همین. آره. حالا ببین یه سوالی که ازت دوست دارم واقعا یاد بگیرم، چه چیز یونیکی راجبه، چه چیز منحصر به فردی راجبه تپسی وجود داشت که فکر میکنی توش خیلی موفق بودی؟ چون اینو من بچهای تپسی شنیدم که به هر حال نحوه ستاپ شدن کمپانی خیلی خوب بوده، فرهنگ خیلی خوبی داشته، همینی که بچه‌ها موندن خودش یه نشانی از این بوده که دوست داشتن اون داستان رو ادامه بدن. و من اتفاقا چیزی که خودم برام شخصا خیلی جذابه بحث اسکیله. یعنی مثلا من کمپانیو مثلا حالا تو ریحون تا حدود 100 نفر، توی کمپانی فعلیم تا حدود 60 نفر که تازه دانساز کردیم 30 نفر، چون واقعا هر بار که بزرگ می شدیم هی یواش می شدیم. همین تجربه رو من تو ریحون داشتم، هم تجربه رو توی کمپانی فعلیم بترمود دارم. حالا خدا رو شکر الان با وجود اتفاقاتی که دنیای اینا داره میفته اتفاقا هرچی کمتر بهترم داره میشه. ولی دوست دارم حالا جدا از این بحث این که حالا ای هم دوست دارم نظر راجعش بدونم، ولی میخوام ببینم
تفسیر چجوری ستاپ کردین که تونستین اسکیل کنین؟ ببین اولا اون چیزی که تو گفتی طبیعیه، یعنی هر وقتی که آدم یه استپ چنج میکنه یه مقدار دچار تلاطم میشه و بعد حالا رفعش کنه که بتونه یه پوست اندازی کنه و این طبیعیه. من نکته اینجاست که چجوری به حداقلش برسونیم دیگه. واقعیت ما کاری که کردیم و توصیه میکنم همه همینطوری فکر کنن اینه که روز اولی که راه میندازی تو همه دلایل برای اینکه روش‌های شورت کات رو به کار بگیری داری. چرا؟ چون بالاخره فاندت محدوده، زمانت محدوده، پروداکت داری جا میندازی، نمیدونی پروداکت کار میکنه یا نه، مشتری نداری. بعد من میگفتم چند بار میرفتم تو کاسش گلستان وای میسادم دونه دونه اپ نصب میکردم واسه ملت که بفهم چی فکر میکنن و اینا. ولی همزمان با اون به طور پارالل یادم موقع کانادا رفت اومد داشتم هیچ وقت یادم نمیاد توی استارباکس یه صبح تا عصر نشستم و کل HR سیستم تپسی رو جوری که اون موقع فکر میکردم درسته رو چیدم و تقریبا تا یه تپسی 1500 نفره مثلا 10% این استراکچر تغییر کرد. یعنی روز اول جوری دیزاینش کردیم که برای یه کمپانی چند هزار نفره جواب میداد. طبیعتاً باید فلکسیبیلیتی داشته باشی که در اون فریم ورک حالا مثلا وقتی 50 نفری خب چجوری اینو ادپتش بکنی، ولی باید اند استیت رو ببینی و دیزاین بکنی. همین راجع به ورک استراکچر هست، همین راجع به نمیدونم ویز اف ورکینگ هست، اینکه آدم‌ها چجوری با هم دیگه کار بکنن هست، راجع به ریکروتمنت هست، تمام المان هایی که به گاورننس برمیگرده دیگه و نیروی انسانی برمیگرده و مدیریت برمیگرده و غیره. ما سعی کردیم از روز اول جوری دیزاینش بکنیم که انگار چند هزار نفریم، نه حالا چند صد هزار نفر و چند هزار نفریم. و یه بخش دیزاینه، دو لویال موندن به اون دیزاینه. باز در طول مسیرم 10 دلیل وجود داره که تو اونو وایلیت کنی. مثال میزنم، مثلا ما یه ایوالویشن سیستم بسیار سختگیرانه در تپسی داشتیم، انقدر سختگیرانه که پسر خاله من اخراج شد سرش، یا دختر خاله من 4 راوند اینترویو شد برای ساده ترین پوزیشن کال سنتر ایجنت و بعدش تازه تونست وارد بشه. ولی مثلا ما داشتیم مدیری که به شدت روش چیز داشتیم، به شدت بهش نیاز داشتیم، مدیر سینیور، و تو این سیستم سختگیرانه ما پروموت نشد. این مورد از اینا و تهدیدم نکرد و غمگین بود که مثلا اگه من پروموتش میرم یه جای دیگه. بچهای تپسیم یه جوری شده بودن که پاشون از تپسی میذاشتن بیرون بدون مصاحبه استخدام میشدن. خب اونجا یه سری تصمیمات هست، اینه که تو نگرش داری بر قیمتی شده، نگر نداری. تقریبا همیشه تصمیم من بوده که نگر نداری. چرا؟ چون تو به یک قانون پایبندی و اون قانون ممکنه یک بار دو بار به ضررت باشه، ولی در لانگ ترم و در گرند اسکیم اف things به نفعت اگه قانون درست باشه و دیزاین درست باشه. یه داستانی که تو داری میگی که مثلا نشستی کمپانی طوری طراحی کردی که تو مثلا یک کمپانی 1000 تا 1500 نفر رو ساپورت بکنه، چند هزار نفر، ولی این خلاف داستان اینی که تو استارتاپ میگفتن که مثلا نرید یه کمپانی بزرگ رو کپی کنین، یه استارتاپ کوچیک باید توی اسکیل خودش تو سایز خودش کار بکنه. و یکی از بزرگترین اشتباهات اینه که حالا میفهمم شاید لزوما کپی کردن یه استراکچر یه کمپانی دیگه نیستا، ولی این یکی از چیزایی بود که مثلا اون اوایل میگفتن که مثلا نرید مثلا اورگ چارت یه کمپانی بزرگ رو کپی کنید برای کمپانی خودتون، چون احتمالاً کار نمیکنه. به من که راستش از این کتابا آرتیکل‌ها راجع به استارتاپ‌ها نه هیچ وقت خوندم، نه میخونم، نه احتمالاً خواهم خوند. برای نمیدونم چی میگن. ولی منطق بله حکم اینطوری میکنه که خب تو اگه چه میدونم یه اصول بوروکراسی مثلا یه شرکت چند هزار نفر بیاری شرکت 10 نفر چیز بکنه، خب کار نمیکنه. ولی موضوع این شکلی نیست واقعا. موضوع اون پرینسیپل های ما بذار خیلی عینی حرف بزنم دیگه. مثلا فرض کن که همین الان ما این شعور داریم تو این کار جدیدی که داریم انجام میدیم. بذار این لوپ رو بگم. ما کاری که میکردیم این بود که به شدت سختگیری میکردیم تو استخدام آدم ها. 3 تا 4 راوند تا بسته به پوزیشن تا 5 راوند اینترویو داشتیم. اینترویو اصلا اینترویوی که سلام چطوری حالت خوبه مثلا چیکار کردی نبود، بخش خیلی کوچیکیش این بود اصلا اچ آر انجام میداد. کیس بیزنس کیس میذاشیم جلوش و حل میکرد، تک کیس میذاشیم جلوش و حل میکرد و 4 بار این کارو تکرار میکردیم و هر راوند به راوند قبلی نگاه میکردیم این علامت سوالا چیه و میرفت تو راوند بعدی همون رو دوباره تست میکرد. این تیکه ریکروتمنت. بعد تیکه ایوالویشن باز اینجا چی میشه؟ آدمی که درسته وارد میشه و همین تیکه رو شل بگیره، آدم غلط وارد بشه دیگه هیچ کارش نمیتونه بکنه. بعد دیگه مسیر چیه؟ مسیر اینه که طبق نیازی که شرکت داره که معمولا در استارتاپ میشه رشد،
اینسنتیوایز و ترمینیت کنه آدمو رو و استریکتلی به اون پایبند باشه، چه تو اینسنتیوایز کردن چه تو ترمینیت کردن. و بعد همینطوری دیگه خودش چرخه کار میکنه و چرخه درست میشه و چرخه پیش میره. این اصولیه که شرکت چند هزار نفرم کار میکنه، یه استارتاپ 10 نفرم باید همینطوری کار کنه. ما الان در همین دایلما هستیم. مثلا بعضی از مدیران من میان میگن که مثلا 2 نفر بگیریم دیگه، چاره‌ای نداریم، ضعیفن ولی بگیریم و قویاً دربارش وای میسیم، چون آدم ضعیف هیچ فایده‌ای به حال یه استارتاپ کوچیک یا بزرگ یا شرکت، تازه شرکت بزرگ خیلی راحت‌تر یه آدم ضعیفو میتونه تحمل کنه، چون بالاخره یه چیز کوچیکی داره، کانتریبیوشن کوچیکی داره. منظورم از اصول اینه، ولی نه اینکه بری اورگ چارت مثلا چه میدونم والمارت بذاری یا آمازون بذاری جلوی خودت مثلا یه استارتاپ 10 نفره چیز کنی. اینا که همیشه اجایله، ولی منطقا و پرینسیپل ها یکیه. و اینو راستش بخوای الانم یادم میفته، ما همون اوایل رفتیم اولا رو دیدیم، اولای هند موقع 4-5 میلیارد دلار بود. از طریق یکی از دوستان مدیر عاملش رو میشناختم، رفتیم باهاش روی حرف زدم. بعد خیلی هم استرس داشتن، یعنی همه بچه‌هاشون روزی شنبه بود سر کار، بود استرس داشتن چون به شدت رقابت با اوبر داشت. بعد از سی او اوشون فکر کنم هومن پرسید که یا من پرسیدم که چیکار کردید که مثلا اینقدر سریع تونستید اسکیل کنید و درست کار کرد اینا. و یه جوری ما رو نگاه کرد انگار داریم سوال فضایی میپرسیم. گفت خب یه سری اصولو چیدیم، وقتی اون اصول درست بشه خب رشد میکنه دیگه، وقتی رشد کنی خب اینم بزرگ میشه باشه دیگه. و واقعا همین اتفاق بر ما هم افتاد. این اصول یعنی تو همون ولیو سیستم و سیستم ارزش گذاری و این داستاناست. ولیو سیستم نیست، مکانیکال واقعا یه بخشش. تیکه ریکروتمنت مهمه، تیکه ایوالویشن مهمه، اینسنتیوایز کردن مهمه، ترمینیت کردن مهمه، ساختار سازمانی مهمه، ویز اف ورکینگ مهمه که یعنی آدم‌ها چه جوری با هم دیگه کار بکنن و چی پذیرفته است چی پذیرفته نیست، و پروسس ها که تیکه‌ای که کاملا باید با رشد شرکت تغییر بکنه پروسس هاست. یعنی اوایلش میتونه پروسس خیلی مینیمال باشه، بعداً پروسس ادوانس تر میشه. خب وقتی میگی تو کتابای مثلا تو میگی استارتاپ رو نمی‌خونی که کاملا باهات موافقم، ولی منظورت هم نیست که اینا اینتویشنی و اینا رو بلد بودی. اینا رو منظورت اینه که تو کتابای مدیریتی ویز اف ورکینگ و این که سیستم و اینا رو چجوری بچینی رو، اینا رو از کدوم منابع تونستی پیدا بکنی؟ یعنی یه سری چیزا رو مدل کردی دیگه. من کارم خب همین بود دیگه. من وقتی توی استراتژی کانسالتینگ منیجمنت کانسالتینگ بودم واسه 50 تا شرکت اینا رو حالا انگل های مختلفش رو طراحی کردیم. دیدیم تو بک‌گراندت کاملا تو ستاپ کردن این سیستما بوده. یه بخشی از بک‌گراندم تو ستاپ کردن بود داره. و مثالای مختلف هم دیدیم دیگه، از نمیدونم شرکت نفت عربی گرفته تا نمیدونم تکنولوژی کمپانی مثلا آمریکایی. چه بسا اگه تک پرسن بودی یا آدم تکنیکال بودی می‌خواستی تپسی بزنی شاید اصلا اتفاق نمی‌افتاد. هر کسی توانمندی خودش و نقطه ضعف‌های خودش داره دیگه. نمیتونم بگم اگه تک پرسن بودم مثلا این کارو نمیتونستم بکنم. خیلی کمپانی اپریشنالیه تپسی، میدونی چی میگم؟ آره ولی راستش ربطی به اون هم خیلی نداره. یعنی این موضوعاتش ربطی به نیچر بیزنس نداره، چون میتونی کاملا تکنیکال باشی و باز هم نیازمند یه همچین فریم، یعنی حتما هستی نیازمند یه همچین فریم ورک. یادم یه چالشی که ما اون اوایل داشتیم موقعی که کوچیک بودیم این بود که حتی در داخل خودم دامیننت کالچر اوایل اکوسیستم استارتاپی ایران گوگل بود، که مثلا گوگل ناکنه همه دارن بازی میکنن و اینطوری ان و سر کل هم دیگه بالا میرن و فلان اینا. بعد همه آدم شکلی باشیم دیگه. یکی از پلیرها هم که خب دقیقاً همین کارو میکرد و خب بزرگم بودن، خوبم پول میدادن، کارم زیاد نمیکردن و خب دامیننت کالچر مارکتینگ شکلی شد. و من همیشه یادم اون روز یکی از کوفاندرها ما حمیدم که من خیلی دوستش دارم، رفیق صمیمی منه، اونم تقریبا یه روز در میونی به من میگفت که نگاه کن بالاخره این شکلیه فلان اینا. بعد یادم یه جمله بهش گفتم شانسی درست در اومد. گفتم ببین گوگل کش ریچه، لحظه‌ای که کش ریچ نباشه میشه عین اینوستمنت بانکر نیویورکی که مجبوره ته شیره همه آدما رو بکشه. چه بسا که داره میشه الان. آفرین. و همین چند وقت پیش یکی از فاوندراش گفت که ما ایگنور کردیم و انقدر بازی کردیم که تو ای آی عقب افتادیم، تو ال ال ام عقب افتادیم. بعد اریک اومد اصلا صحبت کرد گفت که پاک کردن، نمیدونم چرا ترسیدن از اون حرف. اعتراض کردم و چیز کردم. و راستش برای من این چیز نبود که حدس بزنم یا این توشن باشه. اکراس انتا اینداستری دیده بودمش که لحظه که اینداستری سخت بشه اونهایی که کالچری ساختن که اون کالچر متناسب موقع خوشی است به شدت آسیب میبینن. بهتر همیشه اوریج باشی، نه خیلی سخت چیز باشی، نه همش در شرایط سخت باشی، نه در شرایط
خوشحالی باش. یه چیز نرم متوسطی رو حفظ بکنی. اگر ما اینطوری نبودیم توی کرونا ورشکست شده بودیم، حتما ورشکست شده بودیم. آره قبول. توی یکی دو تا فلاکچویشن دیگه مثل سهم بندی بنزین بیشتر هیت می‌شدیم. و راستش اونایی که تجربه گلوبال داشتن هیچ کدوم اینطوری رفتار نمی‌کردن. اسنپ هم هیچ وقت شبیه شرکت ایرانی رفتار نمی‌کرد. همین می‌خواستم ازت بپرسم. می‌خواستم شباهت تپسی و اسنپ توی این طرز تفکر چقدر یکی بوده؟ یعنی اونا واقعا اونا خیلی می‌بینم سختگیرانه شبیه بود. خیلی سختگیرانه شبیه، حالا با مکانیزم‌های متفاوتی. اونا یه ذره جنسشون از جنس اینوستوری بود تا آپریشنال، یه ذره مدل دیگه هم که خیلی شبیه بود. یه ذره میگم متاسفانه همیشه تحریم بودن ایران هر دو طرفه بده. بعضی دوستان ما میشینن مثلا تو چه می‌دونم صفحات تبلیغی مثلا گوگل و فیسبوک و آمازون اینا رو نگاه میکنن، فکر کنن واقعیت شرکت‌ها هم این شکلیه. واقعا نیست. ما چه کار کردیم و صرفا ویترینشینه برای اینکه اینفلوی چیز بگیرن، سی وی بگیرن. بعضیاشون یه ذره راحتگیرترن، سر به زنگا خودش احتمالاً نشون میده. بعضی خیلی سختگیرترن، اونم درست نیست، با سر به زنگا خودش نشون میده. بهتره یک اصولی رو بهش پایبند باشی و اون اصول ولی استریک رعایت بکنی. و تیکه سختش اونه، یعنی دیزاین اولیه انقدر سخت نیست، سخته ولی انقدر سخت نیست، ولی پایبند بودن به اون دیزاین در شرایط هم سختی هم راحتی و خوبی اونه که سخته. خب حالا که الان که یک کمپانی جدید داری شروع می‌کنی، اول پس از دیفاین کردن این چیزا شروع می‌کنی. خوبیش اینه که راستش این تیم که داریم با هم کار می‌کنیم همه 5-6 سال با هم کار کردیم دیگه، دیفاین شده. یعنی الان خیلی از بچهای تپسی هم داریم باشون کار می‌کنی یا؟ آره، من موقعی که من تپسی اومدم بیرون به بچه‌ها گفتم که اولویت 1 2 3 تون تپسیه، هیچ جا نرید، ولی اگه خواستید به جای دیگه مثلا خواستید به ایکس و وای زی به من یه زنگ بزنید. خب طبیعتا اونایی که زنگ می‌زدن من چون میشناختمشون دستچین و خوب استیو جابز استایلی بچه‌ها رو برداشت. نه من خوش من و برای همین الان دیگه اصلا نرم و اینا اصلا لازم نیست تعریف بشه، انقدر که همه دیگه خون و پوست و گوشت و دی ان ای شونه دیگه. آره خیلی حال میده سری 2 که کار می‌کنی. هم آره هم نه. آره حال میده واقعا، یعنی یه سری چیزا رو میدونی و فلان اینا، ولی بعضی وقت یه سری حوصله یه سری کارا هم نداری دیگه. چون مثلا منم الان محسن مری رئیس هد مدیره ریحون بود که الان حالا کوفاندرمه و باورت هم نمیشه الان سال 6م کمپانیه، ما مثلا شاید یه سال استیک شد. خیلی به خاطر اینکه اختلاف تفکر اینو اوایلش داشتیم با هم دیگه در نحوه ایران کردن. یه کوفاندر سومی هم داشتیم سیاوش، ولی فکر میکنیم مثلا الان نیل داونش کردیم، حداقل رابطه بین خودمون و نحوه کامیکت کردنمون با بچه‌ها و مثلا دلیلی که الان آفساید تر گذاشتیم پا شدیم اومدیم اینجا. چیکار داریم میکنین الان دبی؟ ببین من حالا می‌خواستم جمله‌م این بود که من به AI خیلی علاقه‌مندم و دیدم خیلی کلیشه‌ای این جمله و AI هم باید بگیم دقیقاً یعنی چی، چون که 20 سال AI هست دیگه، 15 سال AI هست، هر ورژنی از در واقع کارهایی که ماشین یه ورژنی از یادگیرندگی داره رو میشه بهش گفت AI با یه تعریف. و تکنولوژی جدید که مصداقش LLMان و اینی که ماشین میتونه مثل آدم بیهیو کنه و یاد بگیره و بیهیو کنه، چه در قالب حرف زدن یعنی جمله بندی کردن، چه در قالب رباتیک که بخواد بیاد حتی اکشن هم نشون بده، بسیار جذابه برای من. و دلیل جذابیتش هم اینه که واقعا فکر کنم تفاوتش با حوزه پلتفرمی شبیه تفاوت حوزه پلتفرمی با مثلا پتروکمیکال، یعنی انقدر فاصله داره و کارهایی که میتونه انجام بده و اکستند ولیوهایی که میشه ازش کرییت کرده. و این حوزه هم رلوانسش در صنایع مختلف در تقریبا تمام صنایع هست، جایی که به خصوص آدم درگیر سرویس پروواید میکنه، پروفشنال سرویسز وجود داره و اصول تکنیکالش هم خیلی شبیه به همه، مثلا 60-70-80% شبیه به همه. یعنی تو یه جور کرک بکنی میتونی جای دیگر هم حدوداً بدونی میشه چجوری کرکش کرد. ولی بعدش بحث میشه سر دیتا استراکچر کردن یا مثلا اینتراکت کردن با کاستومر رو در واقع. ما داریم توی حوزه ریال استیت از همین در واقع تکنولوژی جدید استفاده میکنیم، سعی میکنیم یه سری کار رو انجام بدیم. دقیقاً چی بذار یه ذره جلوتر رفتیم دقیق توضیح خواهم داد، ولی
کلا حوزه ریل استیت در دنیا پراپتک در دنیا حوزه‌ایه که خیلی دیسراپشن توش اتفاق نیفتاده به دو دلیل. یک به دلیل رگولیشن، تقریبا همه جای دنیا رگولیشن پروتکت کرده این حوزه رو. دو اینه که پلیراش انقدر بزرگ و پولدار و قوی اینها بودن و خوبم پول در می آوردن، نیازی به تغییر نمیدیدن. روش جواب میده دیگه، بازم جواب میده. ولی واقعیت این که فکر میکنم دیسراپشن اتفاق میفته به زودی. پروداکت کانسیومریه یا پروداکت کانسیومریه و تو کار حالا دارم سعی میکنم یواشی ازت بکشم بیرون، ولی مثلا تو قسمتی مثلا برای خرید و فروشه یا نه مثلا لون یا شاید همش هست خرید و فروشه؟ نه آره تو کور در واقع انگل چیه ریال استیت داریم تو انگلی که سری میتونی مثلا صاحب چی میخوام چیکار کنم تایپ کنی دیگه. خب دارید اینا رو جواب بدم که دیگه دقیقاً گفتم داریم. خب اشکال آخه باید بذار یه ذره پخته تر شه، مگه اشکال که نداره. اصلا پخته تر شد با خودت اصلا اولی حرف زد. ببین توی AI دامیننت تفکری که وجود داره به خصوص توسط کسایی که تازه وارد ترن، میخوام یه تولز AI ایجاد کنیم بدیم دست آدمای اون صنعت که افیشنت بشن. یه جاهای جواب میده. ما 6-7 ماه قبل که شروع کردیم من به شدت مخالف این بودم. الان میتونم آرتیکولیتش کنم، اون موقع نمیتونستم. اون موقع اینتویتیو بود، الان میتونم آرتیکولیت کنم. به 3 دلیل تولز پروواید کردن، تولز AI برای خیلی از صنایع فایده ای نداره. اولش اینه که پولی ازش در نمیاد. پروفیت پول مثلا تو همین پراپتک تو اکچوال ترانزکشنه، نه اینکه من یه تولز برم بفروشم سابسکریپشن بگیرم. دو اینکه وقتی تو راجع به افیشنت کردن یا بالا بردن پروداکتیویتی یا مثلا جایگزین کردن بخشی از کار آدم‌ها توسط ماشین داری صحبت میکنی، نمیتونین تولز رو بسپاری دست اینکامبنت ها و ترادیشنال پلیرهای اون بیزنس و انتظار داشته باشین اتفاق بیفته. مثال بزنم، اپ تاکسی اینترنتی رو اگه تو بدی دست تاکسی ران‌های ترادیشنال تاکسی زرد و بگی ازش استفاده کن، هیچ اتفاق خاصی نمیفته. دیدیم دیگه، کارپینو یه اپی تولید میکنه میده دست فرانسه، یه اپ تولید میکنه میده دست تاکسی زرد، هیچ اتفاقی نمیفته. ولی وقتی بیزنس مدل و آپریتینگ مدل بر محوریت تکنولوژی ایجاد بشه و عملیات با اون خودش رو مچ بکنه، اونجاست که ماکسیمم افیشنسی اتفاق میفته. و اصل لیتریچری که امروز وجود داره و مقالاتی که داره بیشتر میاد بیرون اینه که آقا شرکت ها رو تو بر پایه AI باید بیزنس مدل و آپریتینگ مدلش رو دیزاین بکنی، ولی خب همون عملیات سنتی رو بچینی دورش. اتوماسیون بخشش هم اتوماسیون دیگه، ولی منظور حرف کلیدیم اینه که تولز پروواید کردن برای کسی که به یک روش دیگه داره کار انجام میده کمکی نمیکنه به اون صنعتی اون در واقع فرد. باید کل آپریتینگ مدل بر مبنای اون یا بیزنس مدل بر مبنای چی داشته باشه. 3 پس این دلیل دوم که اصلی ترین دلیله. دلیل سوم اینه که وقتی تو تولز داری جنریت میکنی سریع باید اکسپاند کنی و سریع هم باید گلوبال بشی و رقابت هم خیلی سخت خواهد بود. چون به همون دلیلی که تو خیلی ساده تونستی تولز رو تولید کنی، این نفر آدم دیگه هم به همون سادگی تولز رو تولید میکنن و اونجا راستش بازی میشه بازی شرکت‌های آمریکایی. این بقیه خورده میشن به احتمال خوبی. به این 3 دلیل من فکر میکنم شرکت‌هایی که تو هوش مصنوعی دارن کار میکنن باید برن سراغ ایجاد کردن کل شرکت که بر مبنای هوش مصنوعی و با کمک هوش مصنوعی داره کار میکنه ورسوس که تولز جنریت کنن. که من دیدم جدیدن یه فاند $10 میلیارد تو آمریکا تشکیل شده، اصلا کارش همینه، شرکت‌های سنتی کوچیک میخره مرج میکنه، بیزنس مدل آپریتینگ مدلش رو تغییر میده بر مبنایی که دوست داره چیز میکنه، یعنی بر مبنای هوش اصلا مصنوعی. ریکوست فور پروپوزال وای کامبیناتور اصلا تقریبا این بود که همه بیزنسایی که همین الان هست حالا ایایش، یعنی اگه قرار بود اینو با ای ریتینگ کنی چیکارش می‌کردی، ولی همین بیزنس مدل ایر بی ام بی رو اگه بخوای مثلا دوره ریتینگ بکنی با ای آی ندیدم اینو، چه جالب. آره ریکوست فور پروپوزال همچین چیزی بود. حدس میزنم پس کاری که داریم میکنی، چون معمولا 2 تا بیزنسه که با پول زیاد کار میکنی که میتونه خیلی جذاب باشه، یکی همین پراپرتی و املاک و مسکن و ایناست، بعدیش میشه ماشین عملا. پس یه زیلو بیسان ای آی اگه داری میزنی، یه آتو تریدرای باش نمیتونی بزنی، یعنی همون تکنولوژی نمیتونی برای ماشین استفاده کنی.
شدن که میشه بردش، چه میدونم تو پزشکی هم بردش. اگه حرف اولش دیسراپتیو، ولی با توجه به صحبتات میگم که قرارم نیست اصلا باشه. چه اتفاقی قرار دیسراپتیو قرار دیسراپتیو باشه، یعنی قرار کلا یه بیهیویر جدید و یه روش جدید رو برای کانسیومر ایجاد بکنه در پیدا کردن و برای خرید پلیرهای اون صنعت. بلاکچین هم تنگش داری یا چی؟ نه بلاکچین نداره. چون می‌خواستم ببینم تو نحوه خریدش هم پرداخت و اینها نه، راستش بلدش هم نیستم. نمیدونم چطور میشه این کارو کرد توی همچین ترانزکشن ولیو بالایی. چجوری خودتو با آپدیت نگرمی داری؟ مثلا الان انقدر سرعتش زیاده که هر روز صبح خواب پا میشی مغزت میتره. من نمیدونم بهترین روش رو اپلای میکنم یا نه، ولی کاری که میکنم و میگم الا دیگه من جذابیتش اینه که خودت تو چیکار می‌کنی. مثلا سعی میکنم خودم خیلی شلوغ نکنم با اتفاقات جدیدی که میفته. یعنی اینم باز کانسالتینگ یاد گرفتم، اینه که فاندامنتال یه بیزنس یک تعداد چیزهای محدودیه یا یک روش. اون فاندامنتال رو بفهمی، بقیه‌اش دیگه جنس نیوزه. خوبه مثلا یه سری نیوز چیز میکنه، مثلا با آدم اینتویشن میدونه، ولی خودت نباید دیسترکت بکنی. فاندامنتال رو بفهمی دیگه، بعدش جاجمنت های تو بر مبنای یه بخشی حالا کامن سنس، یه بخش اینتویشن، بر مبنای اون فاندامنتال اصلی. فکر میکنم فاندامنتال اصلی رو فهمیدم. و اینکه حالا بعضی من بپرسم مثلا تو این حوزه مثلا چی جوری مثلا چه می‌دونم این الگوریتم رو دیزاین میکنه، هیچ ایده ای ندارم. اون دیگه دوستان توانمندتر بهتر از من این کارو انجام میدن. این ایده جدیدی که الان داری بر مبنای یه تکنولوژی خاص نیست، بر مبنای این توان راحت تر ارتباط برقرار کردن آدما با ماشینه. نه، بر مبنای LLM. بر همین مبناست. یعنی ما موقعی میتونیم در این حوزه اکسپوننشیال گروث ایجاد بکنیم که انسان رو کامودیتایز کنیم نقششو، و وقتی کامودیتایز بشه اون وقت ریتنشنش بالاتر میره، اتریشنش پایین تر میاد، چون بیرون دیگه جایی نداره. تو ریل استیت ایجنت داری درست میکنی فکر کنم. عملا ریل استیت ایجنت رو به معنی واقعی ایجنت توی دنیای تک داری فکر کنم میسازی. ببین خب شدنیه دیگه. مثلا فرض کن تو حوزه لیگال هم مثلا اگه بخوایم مثال بزنیم، یا حوزه مثلا پزشکی، حتی فرض کن در گذشته یه لافرم تو ایران این شکلی نیست و وکلا تنها کار میکنن، ماکسیمم دوتاشون با هم کار میکنن. و در اسکیل گلوبال اینطوری که لافرما شرکت بزرگن، 1000 نفر 2000 نفر 3000 نفر تا 7000 نفر امپلوی دارن. خب ولی یه کاریه که بسیار آدم محوره. یعنی تو مثلا چیز نیست، مثلا حتی شرکت تکی نیست که یه تکنولوژی ایجاد بکنه خودش دیگه اسکیل بکنه. این آدما چیکار میکنن؟ این کار میکنن که میان یه مثلا وکیل با تجربه که بعد از این مدت با تجربه میشه، میاد 4 تا مدیر پروژه داره، بعد زیرش 4 5 6 تا 7 8 تا اسوسییت داره، زیرش 10 15 تا آنالیست داره، میشه یه پیرامید. که اینطوریه که یه بهش میگن پارتنر لافرم. یه پارتنر لافرم میتونه 10 تا پرونده رو یا 7 8 تا پرونده رو در آن واحد هندل بکنه، وگرنه اگه خودش تنها بود 3 تا بیشتر نمیرسید. پس یه استراکچر ایجاد کرده برای این. حالا تو فرض کنی استراکچر رو یا حتی بخشی از استراکچر رو با ماشین ریپلیس کنی. ماشینی که نشسته اون پشت و از همه این استراکچر دائما یاد میگیره و میفهمه بهترین تصمیم گیری چیه. و بازم ولی در خدمت اون آدمه. یعنی من دیگه به مشاورین املاک احتیاج نداره. حتی راجع به وکالت داشتیم صحبت کردیم. و خب اینطوری میتونه اون وکیل یا اون پارتنر لا فرم به جای 7 8 تا کیس 20 تا کیس رو هندل کنه. نه 100 تا کیس ولی 20 تا کیس میتونه هندل کنه. چه اتفاقی تهش میفته؟ در ابتدا اینه که اون پارتنر احتمالاً درآمد بیشتری خواهد داشت، ولی واقعیت اتفاقی که میفته اینه که هزینه ترانزکشن برای آدم‌های برای مصرف کننده میاد پایین. یعنی اگه اون لویر قبلا مثلا چه میدونم ساعتی $1000 چارج میکرده، دیگه مجبور $300 چارج کنه، چون یه رقیبی داره که اون با $300 چارج میکنه. و خب زیبایی این داستان همینه. یعنی آدما میگن مثلا آدم ریپلیس میشه، آره یه بخش از آدم‌های معمولی مدیوکر ها ریپلیس میشه. آدم مثلا این تیپی. ببین مثلا حالا به قول تو، یعنی یکی از راههای پیدا کردن ایده‌های خیلی خوب اتفاقا پیدا کردن همین پوزیشن‌های انسان‌های فعلی الان که چیکارا دارن میکنن و بعد ببین اینا رو الان با LLM چجوری میشه ریپلیس کرد دیگه. مثلا من کاری که الان دارم سعی میکنم بکنم اینه که دارم اکانت اگزیکیوتیوا رو میخوام به ایجنت تبدیل بکنم. اونا هم هی دارن فالو آپ میکنن و هی دارن نگاه میکنن ببینن کی داره اکانتش اکسپایر میشه و نمیدونم بعدش آنبوردینگ، کسایی که مثلا آنبورد میکنن کلاینت‌ها رو، مشتری‌ها رو آنبورد میکنن، بعدش کامیتی منیجرها. همین طوری دونه دونه میتونی یواشش، ولی اینا یه بستر میخوان. یعنی جایی که الان دارم به ترم من دارم تبلیغ میکنم، جایی که
تو بتونی این ایجنت رو سوار کنی، چون اینا رو دونه دونه داشته باشی حتی بسازی هم اینی که تو چه کانتکست اینو بیاری خیلی سخته. خشکش حال نمیده، میدونی. شاید کاری که داری مثلا من حالا همه اینا رو تو دارم حدس میزنم، من نمیدونم تو داری این کارو میکنی، ولی شاید به بروکرج احتیاج داری که ایجنت تو اون کانتکست کار بکنه. خالیش کار نمیکنه. درست. میدونی منم الان دقیقاً یه پلتفرمی رو به وجود آوردیم که حالا به واسطه اتفاقی که توی LLM داره میفته حالا دونه دونه این ایجنت رو میتونی سوار کنی و به نظر من خیلی خیلی جذابه و خیلی دور از ذهن نیست واقعا حرفی که میزنن که میگن تو چند سال آینده کمپانی‌های 1 تا 10 نفره بیلیون دلاری میتونیم ببینیم. موافق. و اونجاست که دیسراپتیوه که از دو تا انگل من امیدوارم دیسراپتیو باشه. یکی اینه که تو همین صنعت میاد مارکت استراکچر رو تغییر میده. چجوری تغییر میده؟ اولا کانسولیدیشن اتفاق میفته، یعنی تو میتونی مارکت شیر سیگنیفیکانت بگیری و از یه مارکت فراگمنتد تبدیل بشه مارکت کانسولیدیتد. وقتی کانسولیدیشن اتفاق میفته داینامیک بین پلیرها تغییر میکنه، داینامیک بین لیستینگ کمپانی‌ها ورسوس دیولپرها ورسوس در واقع بروکرج‌ها، این مرزاشون جابجا میشه. سوم اتفاقی میفته که کاست اف ترانزکشن میاد پایین و میتونه نصف بشه، میتونه 1/4 بشه. این یه بخش از دیسراپشنه. یه بخش که میشه در صنعت در واقع چیز ریال استیت. یه بخش دیگه دیسراپشنش اینه که همین نالج رو میشه ترانسفر کرد. یه ذره بستگی به زمان و ظرفیت آدم داره، ولی من واقعا دوستان رو به شوخی میگفتم که درآمدزایی که تو ایران نیست، اینور پولشو در بیاریم، تکنولوژی برداریم ببریم، همینو ببریم تو آموزش پرورش ایران با این دست فرمون به هیچ جایی هیچ وقت نخواهد رسید. تو تهران نخواهد رسید، چه برسه مثلا نمیدونم جاهای محروم. ولی خب این میتونه کاملا مشکل حل بکنه. یعنی نیازمندی از معلم میدیوکری که هیچ وقت هم وجود نداره، حقوقم بنده خدا نمیگیره، اصلا دل دماغ درس دادنم نداره، اصلا معلوم نیست داریم به اندازه کافی معلم یا نه، میتونه تا حدی بی نیازمون کنه. انگار که من دختر یا پسر بچه چه میدونم بوشهری یا حتی هر جا تهرانی یه توییتر چیز دارم، درست گفتم؟ دارم من خصوصی تو. آره. دائمی دارم که روحیات من میفهمه، با توجه به استعداد من شروع میکنه با هم کار کردن، استعدادمو تشخیص میده، لازم نیست همه چی یاد بگیرم، هم ریاضی خوب باشم، هم علوم اجتماعی خوب باشم، هم خطاطیم خوب باشه، نمیدونم هم فلانم خوب باشه و احتمالاً میتونه تحول ایجاد بکنه. و اونجاست که پشن منه، یعنی اون که تو گفتی به ایران برمیگردی یا نه، واقعا دوست دارم بتونم این کار انجام بدم. یه ذره فقط زمان و عمر و اینا آدم محدود. بهتر نیست بیرون ایران دیولپش کنیم، آماده که شد ببریمش تو، برعکسش رو داشتیم آخه می‌کردیم. تقریبا همین کارو داریم می‌کنیم. یعنی در این کیس میشه این کارو کرد، چون واقعا چیزی که یاد میگیری از لحاظ تکنولوژی ترانسفریبله. مطمئن نیستم مثلا تو تاکسی آنلاین ما میتونستیم این کار بکنیم یا نکنیم. مثلا مطمئن نیستم دیجیکالا میتونست این کارو بکنه یا فیلیمو میتونست این کارو بکنه، چون خب خیلی لوکال داستان و تکنولوژی هم معلوم بود. یعنی اتونومس کار اون دیگه که احتمالاً خیلی ایران دور میموند از این قضیه ایوی و اتونومس کار اینا. یعنی الان مثلا تراجکتوری این کمپانی آنلاین دیگه نسبت به دنیا، یعنی تا یه جایی میشد دنیا رو کپی کرد، یه جایی به بعد دیگه ما اینفراستراکچر نمیتونیم کاری که اونا دارن میکنن رو بکنیم دیگه. آره جایی که به هاردور میرسیم سخت میشه دیگه. جایی که به هاردور میرسیم سخت میشه، چون که سافتور و مغز و ایناست باز یه میزانی از کامپتیتیونس داره. هاردور سرمایه‌گذاری میخواد. فکر می‌کنی چجوری ایرانو میشه توی این موج AI سعیم کرد؟ با همین روشی که بیایم بیرون بسازیم ببریم تو. سوال خوبیه، دارم بلند فکر خواهم کرد روش. فکر کنم مینیممش از اون بحث اول صحبتمون، یعنی صحبت اولمون شروع میشه که اشتباهات گذشته رو نکنیم. دو اینکه بریم واقعا جایی دست بذاریم که نیاز فاندامنتال کشوره که تشخیصش هم سخته، چون لزوما اینقدر ادوانس نشده در جای دیگه دنیا هم که مثلا بریم برداریم همون ایده رو برداریم بیاریم تو ایران ایمپلیمنت کنیم. مثلا آموزش توی دنیا خیلی ای آی توش ورود نکرد جز چند تا کشور، مثلا کره جنوبی کارایی کرده، مثلا یه سری اپ های همین مثلا خاص راجع به زبان اینا هستن، ولی واید اسپرد آموزش خب جایی هنوز این کارو نکرده. پس یه ذره الگو برداری بنچمارک سخته، پس یه ذره فکر بیشتر میخواد که
تو کشور چی رلوونته. و سومی اینه که آره اگه آدم بتونه خارج از ایران دیولپش کنه ببره ایران که خب دیگه برای همه راحت‌تر. خب تنها روش هم این نیست ولی این مغز من داره به ایده تو فکر میکنه ولی داری همینجوری حرف میزنی و من دارم فکر میکنم که خب تو میتونی بری یه ایجنت هایر کنی و معمولا هم تو ریل استیت 2 تا ایجنت هم دیگه، بعد 2 تا ایجنت ها با هم صحبت میکنن، بعد چه چیز جالبی میتونه توش داره. فکر نمی‌کنی رگولیشن و کشورهای مختلف و اکسپنشنش این سخت باشه؟ یعنی میتونی اینو اسکیل کنی به همه کشور سریع؟ حتما همینطور. اصلا موضوعی که ببین تو هر جا که مارکت این افیشنسی میبینی، یعنی میبینی که مثلا فرض کن تو همین مثالی که زدیم مثلا بروکرج تعداد زیادی ایجنت وجود داره در یک کشور، در صورتی نباید وجود داشته باشه. بذار یه ذره برگردم به استراتژی. شما هر جا دیستریبیوت ساپلای داشته باشی و دیستریبیوت دیمند داشته باشی، تعداد زیادی ساپلایر داشته باشی، تعداد زیادی خریدار داشته باشی، حالا هر چی میخواد باشه، حتما میدلمن متمرکز باید داشته باشی. ساده است. چرا؟ چون اینا باید همدیگه رو پیدا کنن. اون وسطی هم بزرگ باشه که دیگه خیلی بلبشو میشه. این باید بره اونو پیدا کنه، اون بره اینو پیدا بکنه، اصلا یه داستانی میشه. تو همه صنایع این شکلیه. مثلا فرض کن تو تعداد زیادی بیمارستان یا مثلا مدیکال مثلا سنتر داری، مردم هم داری، اون وسط تامین کنندگان مثلا ساپلای پزشکی بسیار محدودن، کانسنتریتد. حالا این یه ذره مثال شاید خوبی نباشه چون موضوع پیدا کردن، موضوع میدلمن. موقعی که اینطور نیست اینه که یا مشکل رگولیشنه یا مشکل ساختاری دیگه در چیز. مشکل رگولیشن در ریل استیت وجود داره، همه جا وجود داره. مثلا امریکا جزو بدترین جاهاشه برخلاف تصور. مثلا این شکلیه که تو یه ریل استیت ایجنت، من کانادا می‌خواستم خونه بخرم، مثلا با یکی باید امضا می‌کردم، خود می‌دونید دیگه 3 ماه اکسکلوسیو بیاد برای من بگه. خب چرا آخه؟ نمیدونم هنوزم این نرم هست یا نه. هست؟ آره. و چرا باید این کار بکنم؟ میخوام خونه بخرم، یه همچین شاید بزرگترین اینوستمنت زندگیمو به عنوان یه فرد بخوام انجام بدم، بعد مثلا به یه نفر باوند باشم که مثلا با این باید برم بگردم. مثلا تو امریکا این شکلیه که واقعا شبیه کله پزی داخل ایرانه. مثلا اتحادیه کله پزا مثلا میگه آقا این جای کله پزی هست، مثلا 100 متر پایینتر نمیتونی داشته باشی، باید بری 2 کیلومتر پایینتر. اونجا هم همینطوریه. اگر تو مثلا یه ایجنسی داری مثلا داری کار میکنی، مثلا با چی با اکسس به دیتا اینو کنترل میکنن. You gave us 10 minutes though. Thank you. با MLS کنترل میکنن، میگن تو اکسس به دیتا اون ناحیه رو نمیتونی داشته باشی، مارکت فرگمنتد شده. اتفاقی که اینجا افتاده از شانس اینه که راستش دولت از بخش خصوصی جلوتره، به شدت دیرگولیت کرده، تقریبا رگولیشنی وجود نداره تو این حوزه، اتومات کرده و دیتا رو هم اویلیبل کرده که اینجا به نظر من چیزه بهشت اینه که بخواد یه همچین دیسراپشن اتفاق بیفته. اولا بعدش کشور دیگه احتمالاً فالو خواهند کرد. دو اینه که بعضیا میدل گراوندایی هم وجود داره. مثلا استرالیا بد نیست اوضاعش، انگلیس بد نیست، آمریکا بدترینه تو کشورهای غربی، مثلا راجع به این حوزه فرانسه خیلی بده. ولی به نظر من تغییر خواهد کرد. پروسه برای خود منتال مدل داری وقتی داری به ایده فکر می‌کنی؟ مثلا چطوری تونستی به این ایده فکر کنی؟ به این که شانسی بود واقعا، نمیدونم موفق میشه یا نمیشه، حالا خیلی ارلی استیجه. حتی راستش فکر میکنم این اتفاق میفته، حالا اینکه ما ارزش داشته باشیم انجام بدیم یا نه یه بحث دیگه است. این اتفاق میفته، نمیتونه نیفته، این منطقاً باید این اتفاق بیفته. و این شانسی بود، یه پرسونال اکسپریانس داشتم، بعد دیدم داستان اینطوریه، بعد رفتم دولت رو دیدم، رگولیشن دیدم، بعد میشه. رفتم با آدمایی که یه ذره تکنولوژی بهتر میفهمن حرف زدم، یه ذره بیشتر استادی کردم، دیدم میشه. ولی قبلا مثلا تو دوران تپسی که می‌خواستیم مثلا وارد حوزه جدید بشیم، به خصوص چون یه کور بیزنس مشخصی وجود داشت، آره یه استراکچر اپروچ داشتیم برای اینکه وارد کجا بشیم وارد کجا نشیم، که برمیگشت به همینی که چقدر کاستومر شیرینگ داریم، چقدر کاست شیرینگ داریم، یه سری فریم ورک های ترادیشنال هستن راجع به کامپتیشن چقدر فلان اینا، یعنی یه سری فریم ورک های خیلی مشخصی رو فالو می‌کردیم. هرچند که تهش بالاخره ریسک تیک کردن دیگه، همه اینا رو میذاری یه میزانی از کانفیدنس به آدم میده، حتی اون میزان بیشتر از 30% نیست. میفهمم چی میگی. ببینم با توجه به اینکه الان تجربه تبسی و پشت سرت داری، چه کارهای جدیدی تو ستاپ کردن این کمپانی میکنی؟ یعنی واقعا جنوینی دارم ازت میپرسم چی یاد گرفتی، چه کاری رو نمیکنی، چه کاری رو میکنی؟ یه جمله هی میاد تو ذهنم، دوست دارم یه جواب خیلی هوشمندانه بیزنسی تکنیکال بهت بدم، ولی واقعا چیزی که ازش یاد گرفتم اینه که صبر بیشتری داشته باشی.
دیگه چقدر بیشتر آجی ولی کامل میفهم. یعنی میگم من شاید 20 بار این جمله رو گفتم تو پادکستم، ولی واقعا یه حرفی به دل من خیلی میچسبه. You can only connect the dots looking backwards. You cannot connect the dots looking forward. یعنی واقعا باید صبر داشته باشی، وایسی، اتفاقایی که میفته رو بعداً میتونی ربطش رو به هم دیگه پیدا بکنی. میدونی یعنی من حالا همینجا بودن من، داشتن این پادکست که به واسطش دارم بعد با تو صحبت میکنم، بعد میتونم دونه دونه داتا رو وصل کنم که چی بود که من 8 سال پیش کانادا بودم، که بعد پدرم فوت کرد، که بعد اومدم ریحون رو زدم، که بعد نمیدونم اومدم بعد مثلا با سروا بستم، بعد محسن مهری شده، بعد الان اومدم کانادا، بعد رفتم کانادا، بعد مثلا اونجا با محسن مهری زدم، بعد الان میخوام موو کنم بیام دبی مثلا، دارم بهش فکر میکنم. خیلی حرف تو قبول دارم. یه جمله دیگه هم خیلی بهم آرامش میده. Trust the timing of your life. به جایی که هستی اعتماد کن. کائنات یه جوری فعلا چیده برات، باید اینجا باشی، نه بالاتر نه پایینتر نه چپتر نه راستتر. اینم بهم یکم آرامش میده. دقیقاً راستش خیلی خیلی برای خودم آموزنده است که این جمله رو میگی. دنیا جالبه، کلا همه روش‌ها رو اعمال میکنه، به فارغ از اینکه تو آدم معتقدی هستی یا نیستی، مذهبی هستی یا نیستی، اصلا جهانبینی چی هستی یا نه، که به این جمله که تو گفتی همه آدم‌ها میرسن، یا اکثر آدم‌ها به نظرم میرسن، که به نظر اتفاقات یه جوری چیده شده که تو باید همینجا که باشی. اصلا راستشو بخوای نمیدونم، این کاری که ما داریم میکنیم، من اصلا احساس میکنم کمتر ما داریم راجع به کار صحبت میکنیم، یا داریم راجع به بیزینس، یا داریم راجع به تکنولوژی داریم صحبت میکنیم. یه شوری، یه احساسی، یه انرژی، یعنی به قول خودت قضیه یکم فرازمینیه اصلا من احساس میکنم. یعنی با توجه به، حالا نمیدونم، شایدم تو اِوولوشن و تو اینا خیلی راحت بتونی توضیح بدی که چرا یه همچین احساساتی وجود داره، این حس کاری که ما میخوایم اینوویت بکنیم. نمیدونم، شاید مثلا تو شاید خیلی چیز عجیب غریبی نباشه توی طبیعت، ولی نمیدونم، من یه این کارهایی که داریم میکنیم که حالا منیفست شده کمپانی زدن، منیفست شده ساختن یه چیزی، منیفست شده تیم جمع کردن، با آدم کار کردن، یه چیزی رو فرای بحث پول در آوردن و موفقیت و کار میبینم. نمیدونم مثلا چجوری میتونم آرتیکولیتش کنم، یه چیز نانوشته، یه من چیزی که از حرفت میفهمم، یا حداقل ورژنی که خودم یه حسی نسبت بهش دارم، اینه که موضوع رشده. به نظر میاد که خب اولا که همه ما میمیریم، پس راجع به یک تایم فریم محدود همه دارن فکر میکنن. یعنی فکرم نکنن در درون همه ما پروگرام شده که هممون میدونیم که میمیریم، و در اون دوره مرگ تا زندگی که داریم تا لحظه قبل از مرگ، به نظر میاد که یه چیز دیگه هم در ما پروگرام شده که هممون میخوایم رشد کنیم، بر حسب اینکه کجا هستیم، چه تربیتی داریم، چه نقطه شروعی داریم، چه میزان استعداد داریم، چه فیلدی هستیم، هممون دنبال رشدیم، فارغ از ریترن مالی غیر مالی و فلان. مثالی به ذهنم نمیرسه که یه کاتگوری از آدم یا یه آدم اینها بالاخره دنبال رشد نباشه. و حالا ما که در بیزنسیم رشد رو اینطوری تعریف میکنیم، و اونجاست که به نظر اصلا یه قطب‌نما به آدم میده اگه اینطوری که تو گفتی آدم نگاه کنه، اینه که یادت نره تهش تو داری رشد رو مد نظر قرار میدی، نه این ابجکتیو رو. بعضی وقتا این ممکن در تضاد با هم دیگه باشن، یعنی اون ابجکتیو اکچولی موجب رشد تو به عنوان انسان نشه، و اونجاست که به نظرم آدم یه قطب‌نما بهش در اختیارش قرار میده که راهو ممکنه داری یا غلط میری یا داری زیادی افورت میذاری برای چیزی که اصلا مهم نیست. ولی به نظر میاد همه تشنه رشدن. آره، بدن طبیعتت هم داره همینطوری کار میکنه دیگه، ولش هم بکنی روش کانشس هم داری همینجوری کار میکنه. میلاد دمت خیلی خیلی گرم. من اینجا ستاپ خودم نبود، راحتی که همیشه خودم دارم و ندارم، ولی خیلی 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 حال کردم. دوست دارم تا اینجایی بشینیم یکم صحبت بکنیم راجع به کاری که هم داری میکنی، هم دوست دارم ازت کلی یاد بگیرم، ازت فیدبک بگیرم راجع به کاری که ما هم داریم میکنیم. تا کی هستیم؟
من فعلا بلیت هم برای 7-8 روز دیگه بود، انداختمش تا 8. اوکی خب واسه یاد هستی. اوکی آره. فرصت زیاد. البته معمولا وقتی میگه فرصت زیاد اگه تو همون هفته آینده آره دیگه نه من همین الان از از همینجا بریم بیرون خفیشت میکنم. حتما من خوشحال میشم. یه قرار بذاریم هفته آینده توی هم چند روز آینده هم دیگه رو ببینیم. برای من لذت بخش. عالی. دمت گرم. خیلی مشکل. مرسی ازت.